نسک خانه گویای آوای بوف تقدیم می کند. نام نسک دادگاه در 79 برگ. نویسنده احمد کسروی. چاپ یکم 1323. چاپ در دست از پایگاه احمد کسروی، کانال پاکدینی. راوی آناهیتا ایرانی. ویرایش ساسان قره‌داغی. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که به دست شماری دوستدار کتاب و خواستار بالا بردن فرهنگ نسک و نسک خوانی و استواری خرد همگانی به وجود آمده است و تاکنون پخش هزاران کتاب سانسور و بازداشت شده به دست رژیم اسلامی را در کارنامه خود دارد. این کتابخانه اینترنتی وابستگی به هیچ سازمان و ارگانی ندارد و همه کارها از گویش، ویرایش و پخش به رایگان انجام می‌گیرد. لطفاً برای همراهی با این جنبش ما را به دوستان و آشنایان خود بشناسانید. avayaboof.com فهرست: ساعد و هژیر چه باید بکنند؟ گفتار یکم: کتاب سوزان چیست؟ برگ 15: پراکنده اندیشی چه اثری تواند داشت؟ برگ 31: گفتار دوم: یک دروغ نابجا. برگ 46: گفتار سوم: راز نهانی. برگ 61: گفتار چهارم: یک دلیل روشن دیگر. ساعد و هژیر چه باید بکنند؟ چنانکه خوانندگان خواهند دید، در این کتاب به ساعد و هژیر و کسانی دیگر از وزیران و سران اداره‌ها بدگویی‌ها رفته و آنان بدخواه و دشمن کشور و توده ایران نشان داده شده‌اند. اکنون ببینیم آنان چه کار باید بکنند. چه گمان توان برد؟ نخست آنکه بی‌پروایی نمایند و خود را به ناشنیدن زنند. پیداست که این نتیجه نیکی نخواهد داشت. دوم آنکه برخی روزنامه‌های مزدور را به نوشتن سخنان یاوه وادارند. پیداست که این به زیان آنان به سر خواهد آمد. سوم آنکه شهربانی یا فرمانداری نظامی را به زورآزمایی وادارند، چنانکه شیوه آقای ساعد تاکنون همین بوده. بی گفتگوست که کاری نخواهد بود و از این هم زیان خواهند دید. چهارم که به خردانه همان می باشد یا آن است که به گناهان خود خستوان گردند و پشیمانی نمایند و یا پاسخهایی با دلیل به نوشته های ما داده سپس هم از مجلس شورا داوری بخواهند. دیوانی بخواهند که به این زمینه ها رسیدگی کند. به هر حال ما این کتاب را ماننده کیفرخواست می شناسیم و بسیار دوست می داریم که در یک دیوانی از گزیدگان توده با آقایان روبرو گردیم و محاکمه کنیم. احمد کسروی. به نام پاک پروردگار. چون برخی زمینه ها هست که باید مردان خردمند و نیکوخواه جهان درباره آنها داوری کنند، این کتاب را به نام دادگاه نوشته به آنان ارمغان می‌گردانم. کسروی. گفتار یکم: کتاب سوزان چیست؟ ما چه کتاب‌هایی را می‌سوزانیم؟ چرا می‌سوزانیم؟ یکی از دست آویزهایی که بدخواهان ما پیدا کرده اند و راستش آن است که افزار هو کردن به دستشان افتاده، داستان کتاب سوزان است. در توده‌ای که فهمها و خردها بیکاره شده، واژه‌های ناشنیده افزار نیکی برای آقالانیدن مردم تواند بود. بر آقالانیدن به هیاهو و دشمنی برانگیختن.
کسانی همان که میشنوند فلان دسته کتاب سوزان کرده‌اند یا کتاب سوزانیده‌اند به یک بار برمی آغالند و با یک خشمی میپرسند کتاب سوزانیده‌اند؟ عجب مردمانی اند، کتاب را هم میسوزانند؟ و از همان دم کینه ما را به دل میگیرند. دیگر جایی باز نمیماند که بپرسند کدام کتابها را میسوزانند؟ سخنانشان چیست؟ به ویژه که میشنوند که از کتابهای سوخته شده دیوان حافظ و کلیات سعدی و مفاتیح الجنان و جامع الدعوات است. به ویژه که برخی بدخواهان از دروغ بستن نیز باز نایستاده چنین میپراکنند که ما قرآن را نیز میسوزانیم. باید بخستویم، اعتراف کنیم، این توده‌ای که ما در توی آنیم بسیار آلوده است، بسیار درمانده است. پارسال در آذربایجان چون داستان انتخابات در میان می بود، چند تن از کاندیداهای بدنهاد با ملایان و صوفیان و بهائیان دست به هم دادند و به همین دستاویز مردم عامی را بر آغالانیدند و در تبریز و مراغه و میان دو آب یک رشته وحشیگری ها رفت که می باید گفت تاریخ ایران را لکه‌دار گردانید. داستان آن وحشیگری ها دراز و خود دلگداز است و در اینجا نخواهیم نوشت. در اینجا خواستم آن است که چون هوه آن وحشیگری ها در تهران پیچید و در اینجا نیز نیمه جنبشی پدید آمد، در آن روزها من نزد هر وزیری می رفتم و با هر کسی از سران اداره ها دیدار می کردم، می دیدم با دلی پر از کینه به سخن می پردازند و نام کتاب سوزان را چنان می برند که تو گفتی سخن از کشتار یک شهر می رانند. هر یکی به جای گوش دادن به سخن من با زبان به کینه‌جویی بر می خواستند. حالهایی می رفت که من با همه آشنایی به نادانی و نافهمی آنان در شگفت می شدم و افسوس می خوردم. در سایه این کینه‌توزی بود که به یک بار قانونها را زیر پا گذاردند و باک از بدنامی کشور نداشتند و جنایت‌های مشهودی را که رخ داده بود نادیده انگاشتند و کارمندان دولت را که با صد پستی و بیرگی با بزهکاران همدستی نموده بودند به جای دنبال کردن و به کیفر رسانیدن ترفیع رتبه دادند، بلکه به این آرزو افتادند که دسته ما را بزهکار شناسانیده دنبال کنند و به کوشش های نیز برخاستند. پرونده های اداره ها را پر از واژه های کتاب سوزان گردانیدند و به بسیاری از کارمندان که از مایند آزارهایی رسانیدند ولی سرانجام ناتوان مانده دست برداشتند. اینها همه به دستاویز کتاب سوزان بود. این است من میخواهم در اینجا آن را به داوری گذارم. میخواهم روشن گردانم که کتاب سوزان چیست؟ ما چه کتاب‌هایی را میسوزانیم؟ چرا میسوزانیم؟ چه دستاویزی برای این کار میداریم؟ اینها را یکایک باز نماییم. من چنین می‌انگارم که دادگاهی است برپا گردیده. یک سو ماییم که کتاب‌ها را میسوزانیم، یک سو آقایان عبدالحسین هژیر و محمد ساعد مراغه‌ای و محسن صدر و اسدالله ممقانی، محمد حسین جهانبانی، کریم قوانلو، وثوق السلطنه دادور است که با ما دشمنی نموده و به دستاویز کتاب سوزان ما قانونها را زیر پا گذاردند. داوران دادگاه نیز آن مردان خردمند و نیکند که به کشور و توده دلبستگی می دارند. آن جوانان غیرتمندی‌اند که بدبختی 20 میلیون مردم آتش به دلهای آنها زده و همیشه در جستجوی سرچشمه آن بدبختی ها می باشند. این آقایان بسیار خواستند که ما را به داوری کشانند و یک دادگاهی از ملایان و صوفیان و شاعران که زخم خورده از مایند برپا گردانیده ما را به دست آنان سپارند. بسیار خواستند که چرخ انگیزیسیونی برپا گردانند.
انکیزیسیون، دادگاه بازرسی باورها، تفتیش عقاید، و ما را در زیر پره های آن خرد سازند، ولی خدا را سپاس که نتوانستند. ما اکنون آنان را به دادگاه میکشانیم، دادگاهی که دوست می‌داریم داورانش جز مردان پاک و نیک نباشند و در داوری‌های خود به یک بار دادگری و یکسویی بی‌طرفی نمایند. این کتاب را هزاران کسان نیک و پاک خواهند خواند و داوری خواهند کرد و کسی چه داند که روزی نیز در آینده نزدیک برسد که راستی را این مردان در پای دادگاه ایستند و پاسخ قانون شکنی های خود را گویند. چنین روزی را ما دور نمی دانیم. اما سوزانیدن کتاب ها و انگیزه آن، من ناچارم سخن را از یک جای دوری آغاز کنم و زمینه‌ای سازم و آنگاه به سر گفتگو بیایم. خوانندگان از درازی سخن رنجیده نگردند. همه می‌دانند توده ایران گرفتار و بدحال است. 20 میلیون مردم در کشور چند هزار ساله بدترین زندگانی را می‌دارند. از 150 سال پیش این توده از هر پیش آمدی سرشکسته و شرمنده بیرون آمده. پیاپی گوشه های کشور خود را از دست داده. اکنون هم از توده های پس افتاده جهان به شمار است و آبروی در میان توده ها نمی دارد. و ما که در این کشوریم می بینیم که در زندگی نیز از آسایش و خوشی برخوردار نمی باشند و بیشتر خانواده ها با بدبختی و تیر روزی دست بگریبانند. از 60-70 سال پیش در این توده تکانی پدید آمده و مردانی بودند که دلهاشان به حال این مردم سوخته در جستجوی چاره بودند. نخست کسانی داستان را ساده گرفته میپنداشتند که اگر پادشاهی یا وزیری باشد که پروای کارها کند و خود را از آسایش و خوشی بی بهره گردانیده، هوش و خرد به کار اندازد و سامانی به کشور دهد، چاره دردها خواهد بود و این توده نیز با سربلندی در میان دیگر توده های روزگار به سر خواهد برد. میرزا ابوالقاسم قائم مقام و میرزا تقیخان امیرکبیر از این دسته بودند و هر یکی به نوبت خود به کوشش‌های جانفشانانه برخاستند و شایندگی از خود نشان داده و هر یکی جان خود را در این راه باخته است. قائم مقام در زمان محمد شاه و پس از شکست بزرگی که ایران از دولت روس یافته و آبروی دولت ایران ریخته بود به کوشش‌هایی برخاست و در سایه کاردانی و خردمندی سامانی به کارها داد، ولی دیری نکشید که قربانی نافهمی محمد شاه گردیده و کشته شد و از میان رفت و حاجی میرزا آقاسی صوفی جانشین او گردید و با کارندانی‌های خود دولت را هرچه بی آبروتر و کارها را هرچه آشفته تر گردانید. چون محمد شاه مرد و پسر نوجوان او ناصرالدین شاه به تخت نشست، میرزا تقیخان که به جایگاه اتابکی و صدراعظمی رسیده بود فرصت را از دست نداده یک میدان بسیار بزرگی برای کوشش و جانفشانی باز کرد و در 4 سال که به سر کار می بود تا توانست کارهای کشور را به سامان گردانید. لیکن او نیز به آرزویی که می داشت نرسید و ناصرالدین شاه در نافهمی از پدر خود باز نماند. امیرکبیر نیز راه قائم مقام را پیمود. مرا در اینجا فرصت گفتگو از کارهای قائم مقام و امیرکبیر نیست. کسانی که می‌خواهند توانند تاریخ‌ها را بخوانند. پانوشت برگ 8 درباره میرزا تقیخان به تازگی کتابی به نام امیرکبیر و ایران نوشته شادروان فریدون آدمیت چاپ شده که بسیار خواندنی است. بازگشت به متن.
کشته شدن قائم مقام و میرزا تقی‌خان جلوی مردان غیرتمند را نگرفت. باز می بودن مردان با آزرمی، با شریف که اندوه بدبختی توده را می خوردند و جستجوی چاره می کردند. حاجی میرزا حسین خان سپهسالار و میرزا علی خان امین الدوله و پرنس ملکم خان چون اروپا را دیده و از زندگانی قانونی اروپاییان آگاه می بودند، چنین می دانستند که سرچشمه بدبختی های ایران نبودن قانون هاست و می باید در این کشور قانون های اروپایی روان گردد و کارها از روی سامان اروپایی پیش رود و هر یکی به نوبت خود در این راه ها کوشش هایی می کردند و 2 تن از ایشان که سپهسالار و امین الدوله می بودند زیانها و آزارهایی کشیدند. سپس چون به اروپا آمد و رفت بیشتر شده بود و کسان بسیاری در ایران از حال توده ها و دولت های اروپایی هر کسی به اندازه خود آگاهی یافته بود، این بار اندیشه ها درباره گرفتاری کشور و بدبختی توده رنگ دیگری به خود گرفت و گروهی چنین اندیشیدند که پیشرفت توده های اروپایی و نیرومندی دولت های آنجا جز نتیجه مشروطه نمی باشد. باید در ایران نیز چنان دستگاهی باشد و از خودکامگی دربار و از ستمگری آنان جلوگیری شود. این بود کم کم نام مشروطه به ایران راه یافت و چون در آن میان ناصرالدین شاه با تیر دلیرانه میرزا رضای کرمانی از پا افتاد و پسرش مظفرالدین میرزا که به جای او آمده بود نیرومندی و چیرگی به اندازه پدرش نمی داشت، فرصت به دست آمده گاهی برخی از روزنامه ها در پارسی در بیرون از ایران گفتاری درباره مشروطه توانستند نوشت. این بار نوبت چاره‌جویی از اتابکان و وزیران گذشته به ملایان و کسان دیگری از میان توده رسیده بود. از این رو در تبریز و تهران کوشندگانی پیدا شدند و چنان که در تاریخ مشروطه نوشته شده است، در تهران 2 سید بهبهانی و طباطبایی جلو افتادند و با کوشش‌های مردانه خود دستگاه مشروطه در ایران برپا گردانیدند. این کوشندگان چه از دسته ملایان و چه از میان توده بیگمان می بودند که چاره دردهای ایران مشروطه و قانون اساسی است و این بود شادی بسیاری می نمودند و جشنهای پرشکوهی پیاپی برپا می گردانیدند و تلگراف های شادباش فراوان از شهری به شهری می فرستادند. در انجمن تبریز و پارلمان تهران بارها سپاسگزاری از تندی پیشرفت ایران می نمودند. بارها این نیم شعر را به زبان می راندند: این تفلیک شبه ره 100 ساله می رود. بارها در روزنامه ها ستایش از نجابت ایرانیان و اینکه مشروطه را به آن زودی پذیرفتند و پا به دایره ملل متمدنه گذاردند می نوشتند. مردان سال خورده اندوه آن می داشتند که زود خواهند مرد و نخواهند دید آن را که ایران پس از چند سال بهشت برین خواهد گردید. چون بدین سان امیدمند می بودند، از جانفشانی های بسیار بزرگ و تاریخی باز نمی ایستادند. داستان کشتن عباس آقا، اتابک را و خودکشی او، سرگذشت بمب اندازی حیدر امغلو و مشهدی محمد امغلو به محمد علی میرزا و مانند اینها هر کدام نمونه ارجداری از فداکاری و جانبازی آدمیان می باشد. سپس نیز که گروهی از ملایان به همدستی دربار با مشروطه به دشمنی پرداختند و 2 تیرگی به میان کشور انداختند و کار به جنگ و خونریزی کشید، اگرچه در تهران بسیاری از نمایندگان پارلمان و از دیگران دورویی و پستی نشان دادند و پارلمان با توپ از میان رفت
ولی مجاهدان در جانفشانی پافشاری نمودند و ایستادگی را رها نکردند و از میان ایشان ستار خان و باقر خان و یفرم خان و یار محمد خان و مانندگان اینها بیرون آمدند که نمونه های نیکی از قهرمانی می بودند. بدینسان کشاکش پس از سالها جنگ و خونریزی با پیروزی آزادی خواهان پایان پذیرفت و التیماتوم دولت خودکامه روس و دیگر پیشامدهای افسوس آور نیز مشروطه را از ایران نتوانست براندازد و این دستگاه در این کشور پایدار گردید. ولی افسوس که دردها چاره ناپذیرفت، بلکه به سختی آنها افزود. ناتوانی کشور در برابر بیگانگان بیشتر گردید، نابسامانی درون آن افزونی یافت، خویها پستر و اندیشه ها کوتاه‌تر شد. 10-12 سال از مشروطه نگذشته بود که همه آن امیدها که در دلها می بود جایش را به ناامیدی داد. در این هنگام یک دسته به یک بار امید بریده پی کارهای خود رفتند و یک دسته دیگر چنین گفتند: جامعه چون بیسواد است، رشد سیاسی ندارد و تمام بدبختی ها از اینجاست. باید جامعه را باسواد گردانید تا حقوق خود را بشناسند و رشد سیاسی پیدا کنند. باید فرش و رخت خود را بفروشیم، مدرسه برپا گردانیم. باید کارخانه های آدمسازی تهیه کنیم. چند سالی نیز این سخنان در میان می بود و دسته بزرگی در این راه کوشش ها می کردند و مردم را وامی داشتند که فرزندانشان را به دبستان ها بفرستند. لیکن از این راه نیز نتیجه وارانه به دست آمد، زیرا دیده شد جوانان که درس خواندند و از دبیرستان و دانشکده بیرون آمدند جز در برخی از آگاهی ها که به دست آورده بودند به بیسوادان برتری نیافتند، بلکه آشکاره دیده شد بیشتر آنان بدتر و ناشاینده تر از بیسوادان در آمدند. به هر حال از این راه نیز چاره به درماندگی های کشور و توده نشد و دبستان ها و دانشکده ها نیز جز میوه تلخ نومیدی نداد. این بود نومیدی همه دلها را فرا گرفت. یک دسته چنین گفتند: این نژاد دژنره تباه شده قابل اصلاح نیست. یک دسته تیشه را از بیخ زده می گفتند ایرانیان از نخست هیچ نبودند. یک دسته رنج این سخنان را نیز به خود راه نداده تنها به آن بس می کردند که بگویند نمی شود، این ملت نمی شود. بی گفتگوست که در آن میان دستهایی نیز در کار می بود که به سود خود یا به سود دیگران دامن به آتش این نومیدی ها می زدند. به سخن بیش از این دامنه نمی دهم. در چنین حال نومیدی مردم و بستگی راه می بود که ما که گروه کتاب سوزانیم به یک رشته کوشش هایی برخاسته بودیم. کوشش های ما تنها درباره ایران نمی بود و میدان بسیار بزرگتری برای خود داشت و اکنون هم دارد. چیزی که هست چون در ایرانیم و این کشور میهن ماست میبایست بیش از دیگر جاها به اینجا پردازیم و در اندیشه آلودگی و گرفتاری توده خود باشیم. آن نومیدی ها که نموده میشد ما نبایستی پروایی به آنها بنماییم. دلیل هایی در دست ما می بود که تباهی و بیپایی آن گفته ها را روشن می گردانید. آن کسانی که می گفتند این نژاد دژنره شده فراموش کرده بودند که در جنبش مشروطه از این توده شایندگی بسیار بزرگی پدیدار گردید و از میان ایشان بهبهانی و طباطبایی، ثقة الاسلام، آقا میرزا علی واعظ، علی موسیو، عباس آقا و حیدر اموغلو و حاجی بابا اردبیلی و ستار خان و یفرم خان و سردار محی و سردار بهادر، یار محمد خان و مانند اینها برخاست که هر یکی نشان دیگری از شایندگی این نژاد می بود.
آن کسانی که میگفتند ایرانیان از نخست هیچ نبودند، این سخن معنایی جز نافهمی و ناآگاهی آن کسان نتوانست داشت. این کسان بایستی به جای اینها بروند و تاریخ هخامنشیان را بخوانند، تاریخ قرنهای نخست اسلام را بخوانند، اینها را بخوانند تا بدانند که ایرانیان چه می بودند و در گذشته ها نیز چه شایستگی ها از خود نشان دادند. کوتاه سخن، ما به این نومیدی ها ارج نمی توانستیم نهاد و به خود بایا وظیفه واجب می دانستیم که به درماندگی و گرفتاری توده پرداخته به چاره کوشیم. ما نیک می دانستیم که این درماندگی و گرفتاری ایرانیان شوندهایی علت داشته که از 1000 سال به این سو رخ داده و ما باید آنها را بجوییم و پیدا کنیم و از راهش به چاره پردازیم. این بود، به جستن پرداختیم و به آسانی آنها را شناختیم، زیرا دیدیم این توده بدبخت گرفتار چند رشته بدآموزی هاست که برخی از آنها بسیار زهرناک است. دیدیم در این توده بیش از 10 کیش هست و هر یکی از آنها سر و پا گمراهی و با زندگانی ناسازگار است. گذشته از آنها در این توده صوفیگری هست که سراپا زهر است و چون 1000 سال بیشتر رواج داشته به همه جا ریشه دوانیده. همچنان که خراباتیگری هست که زهرناکتر از آن است و همه دلها را فرا گرفته. دیدیم این بدآموزی ها بسیار بیماور است و از دور راه زیانهای بسیار بزرگی را به توده رسانیده. یکی آنکه مردمان را از راه میبرد و چیزهای زیانمند و بیپا یاد میدهد. مثلا شیعیگری که یک کیش انبوه مردم است، چنین می آموزد که امام ناپیدایی هست و روزی پیدا خواهد شد و جهان را به نیکی خواهد آورد و تا آن بیرون نیاید جهان نیکی نخواهد پذیرفت و روز به روز بدتر خواهد شد. این است باید پروای بدی جهان کرد و در پی نیکیش نبود و به جای همه چیز چشم به راه آن ناپیدا دوخت. این یکی از صدها بدآموزی آن کیش است. صوفیگری که در ایران کمتر دلی از آن تهی است، جهان را خار می دارد و کار و کوشش را نکوهیده، بیکاری و تنبلی و گدایی و پستی را به نام تهذیب نفس می ستاید و مردمان را به آنها وامی دارد و این نمونه ای از بدآموزی های آن می باشد. خراباتیگری یا شعرهای خیام و حافظ جهان را هیچ و پوچ می ستاید و کار و کوشش را بیهوده نشان می دهد و مردم را به بیکاری و بادخواری و پستی برمی انگیزد و از این گونه بدآموزی های زهرآلود فراوان می دارد. پیداست که اینها مایه گمراهی مردم است و آنان را از راه میبرد و در زندگانی سستی و دودلی میگرداند و جای چون و چرا در این باره نیست. دیگران که این بدآموزی های گوناگون که در مغزی جای میگیرد، چون هر یکی به آخشیج ضد دیگری است و هر کدام با دیگرها ناسازگار می باشد، در نتیجه این مغزها آشفته و بیکاره می گردد. یکی از چیزهایی که باید پذیرفت آن است که آموزاک‌های تعلیمات ناسازگار هم در یک مغز مایه از کار افتادن آن باشد. دیدیم این گمراهی های گوناگون و مغز آشوب که از 1000 سال پیش در ایران بوده و مایه بدبختی این توده و توده های دیگر گردیده و در زمان ما نیز چون با اروپا هم بستگی پیدا شده و اندیشه های اروپایی ها به ایران رسیده، این بار چیزهای دیگری به آنها افزوده شد و زمینه به آشفتگی مغزها بیشتر گردید. گذشته از دانش‌های اروپایی
که جوانان درس می‌خوانند و چون با باورهای کیشی که در ته مغزشان خوابیده ناسازگار است، مایه گیجی بیشتر می‌گردد. در این چند سال در ایران روزنامه‌ها بدآموزی‌های مادیگری را تکه به تکه شکل‌های گوناگون در روزنامه‌های خود آوردند و به گوش‌ها رسانیدند. از شگفتی هاست که در ایران کم کسانی فلسفه مادی را به رویه دانش می‌دانند و اگر پرسیده شود مادیگری چیست، جز کسان انگشت شماری پاسخ نتوانند داد. ولی جمله‌های زندگانی نورده است و هر کسی باید زیرک باشد و پول در بیاورد و در جهان نیک و بدی نیست، هر کسی هرچه را به سود خود دید نیک می شمارد و به زیان خود دید بد می پندارد، و یا هر کسی از روی ساختمان مغزی اندیشه‌اش دیگر است و مانند اینها که بدآموزی های پراکنده آن فلسفه است و بر سر زبان هاست و در همه مغزها جا برای خود باز کرده. این آموزک‌های اروپایی که به شرق رسیده و با آموزک‌های کهن در هم آمیخته، به گیجی مردم و به آشفتگی مغزهای آنان افزوده و سهش‌ها را، احساسات را هرچه خاموشتر گردانیده. اینها را دیدیم و نیک دانستیم که سرچشمه بیچارگی و بدبختی ایرانیان چیست. نیک دانستیم که چه بود که در ایران مشروطه نتیجه ستوده نداد و به این حال ننگاوری افتاد. نیک دانستیم که چرا از دبیرستانها و دانشکده‌ها نتیجه وارانه به دست می آید. نیک دانستیم که چه شده که بسیاری از مردمان این کشور غیرت و سهش‌های مردانگی را از دست دادند که در برابر این بدبختی‌ها تنها به آن بس می کنند که بنشینند و زبان به گله و ناله بگشایند و با هیچ کوششی همراهی ننمایند. همه اینها را نیک دانستیم. مشروطه چیست؟ مشروطه آن است که 20 یا 30 میلیون مردم که در کشوری میزیند آنجا را خانه خود دانند و در راه نگهداری و آبادی آنجا به هر گونه کوششی و جانفشانی آماده باشند. چنین چیزی با صوفیگری، شیعه‌گری، خراباتیگری و مادیگری چه سازشی تواند داشت؟ چه سازشی تواند داشت که شما به مردم دستور دهید که به کشور خود دلبستگی داشته باشند و در راه نگهداری و آبادی آن از کوشش و جانبازی باز نایستند و دست ستمگران را برتافته به آزادی زندگی کنند و از آن سوی ملایان دستور دهند که باید انتظار ظهور را کشید و تا امام ظاهر نشود هیچ کوششی فایده ندارد و روز به روز ظلم بیشتر خواهد گردید. یا صوفیان درس آموزند که باید دامن از دنیا درچید و به یک لقمه نانی اگرچه از دریوزه به دست آید قناعت کرد و در گوشه‌ای نشسته به تحصیب نفس کوشید. یا خراباتی فلسفه برایش ببافد که جهان هیچ و پوچ است، باید در اندیشه گذشته نبود و پروای آینده نداشت، غنیمت دانسته و با مستی و خوشی به سر برد. اینها با یکدیگر چه سازشی تواند داشت؟ آیا مردمی که مغزشان آکنده از این گونه بدآموزی‌های گوناگون است زندگانی مشروطه ای را توانند کرد؟ بسیار شگفت است. در ایران کیش رسمی بنیادش بر این است که حکومت حق امام است و چون امام غایب است علما جانشین او هستند، مردم باید فرمانبرداری از علما کنند و خمس و زکاتشان که به جای مالیات است به آنان دهند. این دولت هایی که از وزیران برپا می شود غاصب و جائرند
و باید تا میتوان به آنها نافرمانی کرد و از دادن مالیات خودداری نمود و به سربازی نرفت. اگر پول آن دولت به دست افتاد با اجازه علما تصاحب کرد. با چنین کیشی و با بودن صدها هزار ملایان که شب و روز به مردم وسوسه می کنند و این بدآموزی ها را در دلهای آنان ریشه دارتر می گردانند، شما چشم زندگانی مشروطه‌ای از این مردم دارید؟ راستی را بسیار شگفته است. آیا در کشورهای دیگر نیز رفتارشان این بوده؟ پایان این فایل در برگ 15. نسک خانه گویای آوای بوف تقدیم می کند. نام نسک دادگاه. نویسنده احمد کسروی. فایل 2. راوی آناهیتا ایرانی. ویرایش ساسان قره‌داغی. avayaboof.com. اما دبیرستان‌ها که نتیجه وارانه داده. ما می‌پرسیم شما در آنجا به نوآموزان چه یاد می‌دهید؟ درس‌های جوانان بخش بیشترش همان بدآموزی‌های پست صوفیگری و خراباتیگری و شیعه‌گری کهن است که با بدآموزی‌های مادیگری نوع اروپایی در هم آمیخته اید و در مغزهای آنها جا می‌دهید. آیا از این آموزگ‌های پست است که چشم می‌دارید جامعه رشد سیاسی پیدا کند؟ گویا میپندارید جوانان هر درسی که خواندند مردانی غیرتمند و دانا و کوشا خواهند گردید. در اینجا باید به اندازه نافهمی شما پی برد. در خور صد شگفت است که پس از آنکه مشروطه در ایران روان گردید، بایستی وزارت فرهنگ یکی از بایاهای خود دلهای نوآموزان را از بدآموزی‌های کهن قرن‌های تاریک گذشته پاک گرداند و به جای آنها معنی مشروطه و زندگی مشروطه‌ای، دموکراسی و میهن پرستی و این گونه چیزها را بگذارد. لیکن وزارت فرهنگ درست وارانی این را گرفته و بایای خود دانسته است که بدآموزی‌های کهن را با یک رویه رسمی در دلهای جوانان جا دهد و مغزهای آنان را آلوده تر از مغزهای پدران درس ناخوانده‌شان گرداند. سرمایه وزارت فرهنگ ایران چیست؟ شعرهای سعدی، حافظ، خیام، مولوی و بافندگی‌های صوفیان و تنیدی‌های افلاطون و ارسطو و دیگران و مانند اینها؟ کتاب‌های درسی از اینها سرچشمه می‌گیرد. اندکی هم از دانش‌های اروپایی را یاد می‌دهند. درباره دلمردگی و بی‌غیرتی بسیاری از مردم این داستان روشن است. این بدآموزی‌های زهرآلود که چند رشته به هم آمیخته چنان که مغزها را بیکاره تواند گردانید و غیرت‌ها و سهش‌ها را نیز تواند کشت. از مردمی با این مغزهای آکنده چشم غیرت و مردانگی داشتن از دیده کور بینایی خواستن است. به سخن ادامه نمی‌دهم. ما ریشه بدبختی این توده ها را به دست آوردیم و یک چیستان تاریخی را باز نمودیم. سرچشمه بدبختی های این توده، این کیش ها، این کتاب ها و این درس هاست، این روزنامه هاست، این دستگاه فرهنگ نام است. آری ما این را به دست آورده به آن شدیم که با همه این چیزها نبرد کنیم و همه بدآموزی ها را براندازیم.
چه آنهایی که به نام دین یا کیش رواج یافته، چه آنهایی که به نام عرفان یا ادبیات پراکنده شده، چه آنهایی که به نام اندیشه های نوین اروپایی به میان آمده، همه را ریشه‌کن کنیم. این نبرد بسیار بزرگ و بسیار دشوار می بود. برانداختن این همه بدآموزی ها به دو چیز نیاز می داشت. نخست سرمایه بزرگی از آگاهی که پیاپی یکایک کیش ها و دستگاه های دیگر روشن گردانیده شود و آنگاه عمیق هایی حقیقت به جای آن گذارده گردد. دوم از خودگذشتگی و فداکاری که با پیروان کیش ها و دسته های دیگر به نبرد پرداخته شود. خدا را سپاس، ما هر دوی اینها را می داشتیم و می داریم. سرمایه ما درباره عمیق‌ها و شناختن گمراهی‌ها و نادانی‌ها بسیار بزرگ است. به فداکاری و از خودگذشتگی نیز از گام نخست آماده گردیده ایم. ما نیک می دانستیم که این کیش‌ها و دستگاه‌های بدآموزی چیزهای ساده‌ای نیست. صدها هزاران کسان از آنها نان می‌خورند. هزاران کسان به دستاویز آنها به مردم فرمان می‌رانند. نیک می‌دانستیم که ایشان تا توانند ایستادگی خواهند کرد. می‌دانستیم که ایشان 100 نیرنگ به کار خواهند زد و 100 رنگ پیش خواهند آورد. نیک می‌دانستیم که خود را به دامن سیاست خواهند انداخت و از بدخواهان این کشور یاوری و پشتیبانی خواهند طلبید. همه اینها را نیک می‌دانستیم و همه دشواری‌ها را از پیش می‌شناختیم. دانسته و شناخته به کوشش و فداکاری آماده گردیدیم. کار را از راهش آغاز کرده، نخست در روزنامه پیمان و سپس در پرچم گفتارهای پیاپی در این زمینه نوشته، زیانهای بسیار این کیشها و این کتابها و این فرهنگ را باز نمودیم. دلیلهای بسیاری آوردیم. گاهی از راه تاریخ پیش آمده نشان دادیم که بدآموزی‌های زهرناک در زمانهای گذشته نیز کار خود را کرده است و آن داستان دلگداز مغول بیش از همه نتیجه این آموزاک‌های زهرآلود بوده. آن زبونی که از ایرانیان در برابر دژخیمان مغول روی نموده و مایه شگفت جهانیان گردیده، جز میوه تلخ اینها نبوده. گاهی از راه روانشناسی به سخن در آمده این باز نمودیم که رشته اختیار آدمی در دست مغز اوست. هر کاری که از آدم سر میزند و هر جنبشی که پدید آید سرچشمه آن مغز می باشد. از آن سوی مغز آدمی نیز بسته آن آموزاک هایی است که در او جا گرفته. بارها این را نوشتیم، بارها یادآور شدیم که هر که را ایرادی هست به این سخنان بنویسد. کسی ایرادی نگرفت، راستی هم جای ایرادی نمی بود. پس از این نوشته ها گام های دیگری به سوی پیش برداشتیم، بدین سان که از یک سو آغاز کردیم با یکایک کیش ها و بدآموزی ها جداگانه نبرد کنیم. در پیرامون هر یکی گفتارها نوشتیم و سخنان بسیاری راندیم. سپس درباره صوفیگری و شیعیگری و بهائیگری و فرهنگ که رشته‌های بزرگی از بدآموزی‌ها میباشند کتاب‌های جداگانه نوشتیم. از یک سو نیز کتاب‌هایی را در زمینه دین و زندگانی پرداخته معنی راست دین را روشن گردانیدیم. عمیق‌های زندگی را باز نمودیم. روشن‌تر گویم، نخواستیم تنها به ویران کردن کوشیم، آنچه را که ویران کردیم بهترش را به جایش گذاردیم.
در میان این نبردها چون دیدیم سرچشمه گمراهی ها و نادانی ها کتاب هاست که یادگار دوره های زبونی و بدبختی این کشور است و تا این کتاب ها در میان از ریشه نادانی ها بر نخواهد افتاد، زیرا کسانی آنها را خواهند خواند و بدآموزی ها خواه و ناخواه در دلهای آنها جا خواهد گرفت. از این رو به خود بایا شمردیم که به نابود گردانیدن آنها کوشیم و بهترین راه سوزانیدن آنها را دیدیم، زیرا در سوزانیدن از یک سو بی‌ارجی بلکه زیانمندی آنها را نشان داده ایم و از یک سو از یک راه آسانی نابودشان گردانیده ایم. این است داستان کتاب سوزان و برای اینکه نمونه ای از گفتارهایی که در این راه نوشته شده در میان باشد، یکی از آنها را که در روزنامه پرچم به چاپ رسیده چون دارای دلیل‌هایی است در اینجا می‌آوریم. این گفتار در شماره 84 آن روزنامه پراکنده شده است. برگ 18 پراکنده اندیشی چه اثری تواند داشت. در چند شماره پیش نمونه از پراکندگی اندیشه ها را نشان دادیم. اکنون می‌خواهیم دنباله سخن را گرفته پیش رویم. می‌خواهیم رابطه‌ای که میان آن اندیشه های پراکنده با بدبختی ها و درماندگی های ایرانیان است روشن گردانیم. این بدبختی ها و درماندگی ها چه ربطی به اندیشه های پراکنده دارد؟ مگر اندیشه هم میتواند یک توده بزرگی را بدین سان درمانده گرداند؟ برای دانستن اینها باید چند چیز را به دیده گرفت. 1. سرچشمه کارهای آدمی مغز اوست. شما را به هر کاری مغزتان وامی دارد. مرکز اراده مغز است. 2. مغز تابع اندیشه هایی است که در آن جای گیرد. مثلا فلان پیرزنه به زیارت سقاخانه می رود و نذر به آنجا می برد، ولی شما به آن ریشخند می کنید و اگر به دستتان افتاد آن سقاخانه را ویران خواهید کرد. این تفاوت از آنجاست که در مغز او اندیشه های دیگری است و در مغز شما اندیشه های دیگر. اگر به آن زن هم حقایق را یاد داده بگوییم این سقاخانه ها هیچ کاره جهان است، اینها نه تنها به بیماران شفا نتوانند داد بلکه سالانه صدها کسان را مبتلای بیماری می‌گرداند. وقتی که اینها را به او یاد دهیم خواهید دید دیگر او نیز به زیارت سقاخانه نمی رود و بلکه باید گفت نمی تواند رفت. دیگر اراده‌ای که او را به تکان آورده به سوی سقاخانه روانه گردانیده وجود ندارد. 3. اندیشه های ضد هم مغز را از کار می اندازد. چون دانستیم مغز تابع اندیشه هایی است که در آن جا می گیرد، باید به آسانی بپذیریم که اندیشه های ضد هم مغز را از کار می اندازد. زیرا این اندیشه ها هر یکی آن را به کار دیگری وادارد و آن در میانه درماند. درست بدان میماند که به یک ترنی 2 لوکوموتیو ببندند که یکی از جلو به این سو کشد و دیگری از پشت به آن سو. پیداست که ترن در این میانه آن 2 بیکاره خواهد ماند. شما اگر در یک سراحی بایستید و یک کسی به آنجا رسیده بپرسد راه فلان اداره کدام است و شما خود یک راهی نشان دهید و رفیقتان راه دیگری را، خواهید دید که آن شخص درماند و نتواند به هیچ یکی از آن 2 راه روانه گردد. از این آزمایش صدها نمونه توان پیدا کرد. اگر شما این 3 مقدمه را نیک اندیشید و با هم بسنجید، رابطه ای را که در میان اندیشه های ضد هم و پریشان
با درماندگی‌های ایران است به آسانی خواهید دریافت. این اندیشه ها مغزها را از کار انداخته و اراده ها را سست گردانیده. این است یک توده بزرگی را درمانده و بیچاره گردانیده. این چیزی است که خودتان به آسانی توانید دریافت. با این حال ما باز هم دلیل‌هایی یاد می‌کنیم. امروز در سراسر جهان هیاهویی برخاسته و توده ها سخت‌ترین نبردها را با هم می‌کنند و در همه کشورها مردمان به آینده خود توجه دارند و از هیچ کوششی باز نمی‌ایستند. در همه جای جهان صدا افتاده که باید بکوشیم و کشور خود را نگه داریم و آزادی خود را از دست ندهیم. اینها جمله هایی است که در کشورها تکرار می شود. در ایران هم این سخنان هر روز گفته می شود و با این حال شما اگر دقت کنید تأثیری از آنها در میان نیست و ایرانیان با صد بی‌پروایی روزگار می گذرانند. اگر این گفتنی ها در ایرانیان تأثیر داشت بایستی در گام نخست به همدستی و یگانگی اتحاد کوشند، زیرا گام نخست همه کوشش ها آن است و شما می بینید که آنچه در ایران نیست یگانگی و همدستی است، بلکه می بینید که به جای همدستی به دسته‌بندی های کودکانه می کوشند و هر چند تنی در یک جا نشسته یک حزبی پدید می آورند. دیگر چه دلیلی بالاتر از این که آن سخنان را در این مردم تأثیری نیست و هیچگاه تکانی در دلهاشان پدید نمی آورد. آیا این از چیست؟ چرا این مردم به این حال افتاده اند؟ چرا اندیشه های خود و فرزندان خود نمی کنند؟ ما پاسخ این پرسش ها را می دانیم. بیچاره ایرانیان به یک درد بسیار خطرناکی مبتلا گردیدند. مثلا در برابر همان سخنانی که درباره کشور و نگهداری آن گفته می شود و در مغزها چند رشته تعلیمات که همگی به ضد آنهاست خوابیده و من برخی از آنها را فهرستوار در اینجا می شمارم. 1. جبریگری و اعتقاد به قضا و قدر که بدترین مخدرهاست. این عقیده در کتاب‌ها هست، در شعرها هست، در رمان‌ها هست و در سراسر مغزها خوابیده است. برای نمونه بخت و دولت به کاردانی نیست، جز به تقدیر آسمانی نیست. رضا بده و از جبین گره بگشای که بر من و تو در اختیار نگشادند. 2. عقیده به دفع بلا به وسیله نذر و طلسم و حرز و دعا. هر زمان که یک خطری روی می آورد بسیاری از مردم به جای آنکه همدست باشند و به چاره آن کوشند هر یکی به یک وسیله نامشروع دیگری می پردازد. این نذر می کند اگر خودش و خاندانش سالم جست یک گوسپندی بکشد. آن به سر دعانویس رفته یک دعای دفع بلا می گیرد. آن دیگری امید به دعای توسل می بندد. چون این امیدها در دلها خوابیده است پروای خطر ندارند و در پی کوشش نمی باشند. 3. خراباتیگری و باورهای رندانه دلها را پرگردانیده. نمونه دیگر: می خور که ندانی ز کجا آمده ای، خوش باش ندانی که به کجا خواهی رفت. چون کار نه بر مراد ما خواهد رفت، اندیشه و جهد ما کجا خواهد رفت. روزی که گذشت از او یاد مکن، فردا که نیامده است فریاد مکن. برنامده و گذشته بنیاد مکن، حال خوش باش و عمر برباد مکن. این گفته های زهرآلود
که با تار و دنبک خوانده می شود تا ته دلها تأثیر کرده بدترین زیان را می رساند. 4. عقیده های باطل کیشی. گیومه باز: انسان باید در فکر آخرت باشد، این جهان پایدار نیست و به هر نحوی که باشد میگذرد. الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. یعنی این جهان زندان دینداران و بهشت بیدینان است. یا این دولت جائر است، نباید به او مالیات پرداخت و سرباز داد. یا اگر کسی در این جنگ ها کشته شود مرتد است و به جهنم خواهد رفت. 5. تعلیمات صوفیگری. گیومه باز: انسان باید در فکر تهذیب نفس باشد و به کارهای دنیایی نپردازد. یا جهاد اکبر مجادله با نفس است، باید کوشید نفس را کشت. از آدم کشی چه نتیجه تواند بود؟ 6. بدآموزی های مادیگری. گیومه باز: آدم باید زیرک باشد و پول در بیاورد و زندگانی را با خوشی به سر دهد. من بروم و کشته شوم که دیگران استراحت خواهند کرد؟ از استراحت آنها به من چه نتیجه خواهد بود؟ این نیز سخنانی است که از اروپا رسیده و در این 30 سال آخر در سراسر ایران انتشار یافته است و دلها را پر گردانیده. 7. فریبکاری های سوسیالیستی. گیومه باز: میهن پرستی یعنی چه؟ تمام دنیا یک میهن است و همه انسانها هم میهن من می باشند. این هم از سخنانی است که در سالهای آخر به آنها افزوده شده و دستاویزی به دست یک دسته داده. ببینید در برابر یک سخنی 7 رشته سخنان متناقض که همه به ضد آن می باشند رواج دارد و گوشها و دلها را پرگردانیده است. آیا اینها تأثیری نبایست داشته باشد؟ آیا نبایستی مغزها را از کار اندازد و اراده ها را بکشد؟ شما چگونه می خواهید که آن سخنان که ما درباره کشور و نگهداری آن می گوییم تأثیر کند، ولی اینها که با زبانهای مؤثر گفته شده و از سالها در میان توده رواج داشته تأثیر نکند؟ پایان گفتار. اکنون ما می‌خواهیم از آقایان ساعد و هجیری، ممقانی، جهانبانی، دادور و دیگران که نام برده ایم بپرسیم: آیا ما در این کارهای خود که تا اینجا باز نموده ایم گناهی کرده ایم؟ آیا به کاری بیرون از قانون پرداخته ایم؟ اینک من کارهای خودمان را یکایک از شما میپرسم. آیا ما حق داشته ایم که در اندیشه بدبختی این توده باشیم؟ میدانم شما در دلهای خود خواهید گفت حق نداشته ایم. ما به رازهای نهفته پی برده ایم. این دانسته ایم که شما یک دسته اید که میخواهید بلکه میکوشید که این توده همیشه بد و گرفتار باشد و این یکی از رازهای نهانی است که ما به دست آورده ایم. ولی چون هنوز پرده از روی کارهای شما برداشته نشده، ما نیز در اینجا شما را از مردان ساده ای می انگاریم و بی گفتگوست که هیچ ساده و پاک درونی نخواهد گفت که ما حق نداشتیم در اندیشه بدبختی توده خود باشیم. پس در این کار گناهی نکرده ایم. پس از آن میپرسم: ما چون اندیشیدیم دیدیم مایه بدبختی این توده بیش از همه آن گمراهی هاست که نام بردیم. از هر راهی آمدیم، از راه تاریخ، از راه دانش، از راه آزمایش، به همین نتیجه رسیدیم.
آیا در این اندیشه و نتیجه گرفتن گناهی کرده ایم؟ آیا گامی به آخشیج ضد قانون برداشته ایم؟ شاید بگویید که ما در این اندیشیدن و نتیجه گرفتن دچار لغزش گردیده ایم. شاید بگویید که مایه بدبختی ایرانیان آن چیزهایی که ما میشماریم نیست. میگویم پس شما بگویید که مایه بدبختی این توده چیست؟ شما به ما راه نمایید. ما را از لغزش بیرون آورید. شما که خود را بالا کشیده اید و از پول این مردم بدبخت کاخها برافراشته اید، در اتومبیل‌های شیک می‌نشینید، سفره‌های آراسته می‌گسترید، خودتان و فرزندانتان با صد خوشی زندگانی به سر میبرید. به ما بگویید آیا تاکنون بوده است که دلتان به حال این مردم نگونبخت سوزد و زمانی به اندیشه پردازید و جستجو از ریشه این بدبختی ها کنید؟ آیا چنین چیزی تاکنون بوده است؟ اگر بوده است بگویید که از اندیشه خود چه نتیجه‌ای برداشته اید؟ آن را به ما آگاهی دهید. ما آنچه اندیشیده و دانسته بودیم بارها گفتار نوشتیم و در ماهنامه و روزنامه به چاپ رسانیدیم. شما اگر ما را در لغزش می دیدید بایستی به نوشته های ما پاسخ دهید که نداده اید. چیزی که هست دیر نشده. شما اکنون هم می توانید هر پاسخی هم می دارید بدهید. به هر حال ما بد نکرده ایم که اندیشیده ایم و به نتیجه ای رسیده ایم. در اینجا هم گناهی از ما سر نزده. سپس می پرسم ما چون اندیشیده به این نتیجه رسیده ایم به خود بایا شمرده ایم که برای رهایی 20 میلیون مردم با همه آن گمراهی ها به نبرد پردازیم و این کار بسیار بزرگ و دشوار را به گردن گرفته ایم و در میان نبرد یکی از کارهای سودمند و بایا آن را دیده ایم که کتاب‌هایی که این بدآموزی ها را در بر می دارد و سرچشمه بدبختی هاست همه را نابود گردانیم و در این زمینه نیز سوزانیدن را بهتر شناخته ایم و چنین نهاده ایم که سالی 1 روز جشن برپا گردانیم و فراهم نشینیم و هر کسی هرچی از کتاب‌های زیانمند را از کلیات سعدی، دیوان حافظ و رباعیات خیام و کتاب‌های فال و جادو و دیوان‌های ایرج و عشقی و رمان و مانند اینها را در خانه‌اش می‌دارد با خود بیاورد که در آن نشست نخست از زیانهای آن گفتگو رود و سپس همه را به بخاری انداخته بسوزانیم. آیا در این سوزانیدن ما گناهکاریم؟ آیا نابود گردانیدن کتاب‌های زیانمند گناه است؟ آیا گناه است که دیوان ایرج را با آن سخنان بیشرمانه اش در دست فرزندان خود نمیگذاریم و به آتش میکشیم؟ آیا گناه است که رمان‌های سراپا بدآموزی را که مایه لغزش هزاران زنان و دختران است در خانه ما نگذارده نابود می‌گردانیم؟ به هر حال کدام ماده قانون است که ما را از کار خود باز می‌دارد؟ آیا گناهکار شمایید که اجازه داده اید این کتاب‌ها را به چاپ رسانند و به دست‌های پسران و دختران دهند، یا ماییم که آنها را از دست‌ها گرفته به آتش می‌اندازیم؟ خواهشمندم پاسخ دهید. کسانی چنین می‌پراکنند که ما کتاب‌هایی را از کتاب فروشی‌ها می‌خریم و می‌بریم و می‌سوزانیم، ولی این دروغ است. این به سود چاپ کنندگان آن کتاب‌ها می‌بودی. ما کتاب‌هایی را که در خانه‌های خود می‌داریم می‌سوزانیم و می‌خواهیم خانه‌های خود را از آنها پاک گردانیم. تا کنون بسیاری از کتاب‌ها که سوزانیده شده آنها بوده که خود نویسندگان آورده سوزانیدند. فلان جوان شعرهایی گفته
یا رمانی نوشته و سپس چون بیهودگی آن را دریافته پاک دلانه آورده سوزانیده. با این حال من چنین می انگارم که آنچه می پراکنند راست است و ما کتابهایی را خریده ایم می سوزانیم. باز می پرسم آیا چه گناهی کرده ایم؟ کدام ماده قانون را شکسته ایم؟ بگویید تا ما نیز بدانیم. اگر در این کشور قانونی هست و کارها از روی قانون باید بود، بگویید چه ایرادی قانونی به ما دارید؟ اگر ایرادی از قانون نمی دارید، پس چه دشمنی با ما می نمایید؟ این بدخواهی ها چه عنوانی می دارد؟ شماها سنگ حافظ و سعدی را به سینه می کوبید. بهتر است در آن زمینه نیز پرسش هایی از شما بکنیم. ما درباره حافظ کتابی نوشته ایم که 2 بار به چاپ رسیده است. کتاب حافظ چه میگوید؟ آیا شما آن را خوانده اید یا نه؟ اگر خوانده اید بگویید چه ایرادی داشته اید. ما در آنجا زیانهای دیوان حافظ را که بسیار است با دلیل باز نموده ایم. بگویید شما چه پاسخی داده اید؟ اگر نخوانده اید پس چگونه توانسته اید درباره کارهای ما تصمیم بگیرید؟ سخنان ما را ندانسته و نسنجیده چطور به دشمنی برخاسته اید؟ گذشته از این کتاب ما بارها گفتار درباره خیام و حافظ و سعدی نوشته بدآموزی های زهرآلود آنان را به رخ شما کشیده ایم. خیام و حافظ از یک سو جهان را هیچ و پوچ می شمارند و نکوهش ها می کنند و صد پافشاری نشان می دهند در این باره که مردم زندگانی را خار دارند و بی‌پروایی نمایند، گذشته را فراموش کنند و در پی آینده هم نباشند و دم را غنیمت دانسته به مستی و خوشی کوشند. این فشرده گفته های ایشان است. گیوم باز: ای بی خبر این شکل مجسم هیچ است، این تارم نه رواق ارقم هیچ است، جهان و هرچه در اوست هیچ در هیچ است، 1000 بار من این نکته کردم تحقیق، حاصل کارگه کون و مکان این همه نیست. باده پیشار که اسباب جهان این همه نیست، خوشفند رند و مست که دنیا و آخرت برباد داد و هیچ از غم بیش و کم نداشت. حدیث از مطرب و می گو و راز دهر کمتر جو، که کس نگشود و نگشاید به حکمت این معما را. از یک سو نیز پافشاری می نمایند که ما را در این جهان اختیاری نیست و آنچه به سر ما خواهد آمد از بیش نوشته شده و کوشش های ما سودی نتواند داشت. نمونه دیگر: زین پیش نشان بودنی ها بوده است، پیوسته قلم ز نیک و بد ناسوده است، تقدیر تو را هر آنچه بایست بداد، غم خوردن و کوشیدن ما بیهوده است. بر عمل تکیه مکن خواجه، که در روز ازل تو چه دانی قلم سند به نامت چه نوشت. بگیر طره‌ای مه طلعتی و قصه نخور، که سعد و نحس ز تأثیر زحل و زهره است. برو ای زاهد و دعوت نکنم سوی بهشت، که خدا روز ازل بهر بهشتم نسرشت. در کوی نیکنامی ما را گذر ندادند، گر تو نمی پسندی تغییر ده قضا را. بدآموزی های حافظ بیشتر از آن است که در اینجا بشماریم. این مرد کار را به آنجا رسانیده که از گدایی ستایش می کند. گیوم باز: که صدر مسند عزت گدای رهنشین دارد. بیکاری و بیاری را که آشکاره می ستاید و از بادخواری و مستی لافها می زند، در جای خود که آشکاره سخن از بچه بازی می راند. گیوم باز: ای نازنین پسر
تو چه مذهب گرفته ای؟ اما سعدی راست است که گاهی پندهایی داده و اندرزهایی سروده است، ولی پندهای او آلوده با بدآموزی‌های پست می باشد. برای نمونه: جهان بر آب نهاده است و آدمی بر باد، غلام همت آنم که دل بر او ننهاد. دل به جهان ننهادن چیست؟ سعدی این سخن را از صوفیان آموخته. دل به جهان ندادن در نزد سعدی و صوفیان این بوده که کسی پی کاری نرود و در گوشه‌ای بیکار نشیند و زندگانی خود را از گدایی و ستایشگری راه بیندازد. این جمله در کتاب‌های صوفیان بسیار فراوان است. گیوم باز همتش سر به دنیای دون فرود نیاورد. حافظ نیز گفته است: گیوم باز غلام همت آنم که زیر چرخ کبود، ز هر چه رنگ تعلق پذیرد آزاد است. باز همان سعدی گوید: بسی صورت بگردی است عالم، و از این صورت بگردد عاقبت هم. عمارت با سرای دیگر انداز، که دنیا را اساسی نیست محکم. وفاداری مجوی از هر دهر خونخوار، محال است انگبین در کام ارقام. اینها همه اندیشه های پست و بی ارج است که سعدی از صوفیان گرفته و در شعرهای خود گنجانیده به خورد مردم میدهد. تنها این نیست، همان سعدی درسهای جبریگری، چاپلوسی و بی غیرتی و تردامنی را نیز میدهد. تردامنی آخشیج پاکدامنی. در جبریگری 100 شعر بیشتر توان پیدا کرد. برای نمونه: بخت و دولت به کاردانی نیست، جز به تأیید آسمانی نیست. گرچه تیر از کمان همی گذرد، از کماندار بیند اهل خرد. گر زمین را به آسمان دوزی، ندهندت زیاده از روزی. سعادت به بخشایش داور است، نه در چنگ بازو و زور آور است. در چاپلوسی که خود از استادان می بوده می گوید: خلاف رأی سلطان رأی جستن، به خون خیش باشد دست شستن. اگر خود روز را گویا شب است این، بباید گفت اینک ماه و پروین. در بی‌غیرتی و گریختن از جنگ می گوید: چون زهره شیران بدرد نعره کوس، زینهار مده جان گرامی به فسوس. با هر که خصومت نتوان کرد بساز، دستی که به دندان نتوان برد ببوس. در تردامنی و ناپاکی باب 5 گلستان را نوشته و 100 بی آزرمی از خود نشان داده است. این سعدی همان است که در زمان مغول بوده و آن ستمهای دلگداز را در کشور خود دیده و آن ناله های جگرسوز خاندانها را شنیده و کمترین اندوهی به خود راه نداده و در شعرهایش همه دم از باده و ساده زده. همان است که سال 656 را که سال کشتار و تاراج بغداد و عراق بوده سال خوشی خود خوانده. در آن مدت که ما را وقت خوش بود، ز هجرت 656 بود. این هاست نمونه هایی از بدآموزی های زهرآلود سعدی و حافظ. چون شما سنگ آنها را به سینه میزنید، من اینها را یاد کردم. اکنون شما که ساعد، هجیر، ممغانی، صدر و دادور و جهانبانی و دیگر نامبردگان هستید، بگویید که آیا زیان این بدآموزی ها را می دانستید یا نه؟
آیا در این زمان که نبردهای سخت تاریخی در میان توده‌های جهان می رود و دولت‌های دیگر به نورسان درس میهن دوستی و جانفشانی می دهند و از جوانان خود هوانورد و چترباز پدید می آورند، به جوانان ایران درس‌های صوفیگری و جبریگری و خراباتیگری دادن و سهش‌های آنان کشتن را زیانمند می شناختید یا نه؟ آیا شما چندان ساده و نافهم بوده اید که زیان اینها را ندانید؟ ما می خواهیم بدانیم آن دلبستگی که شما به کتاب‌های سعدی و حافظ نشان می دهید و این همه به پراکنده کردن اینها می کوشید چه انگیزه‌ای می دارد؟ شاید بگویید ما زیانبندی آنها را ندانسته بودیم. بسیار نیک. ما نیز از رازهای نهان شما که به دست آورده ایم چشم پوشیده شما را کسان ساده‌ای انگاشته ایم میپذیریم که ندانسته بودید. لیکن چه خواهید گفت؟ به اینکه ما چند سال است در این زمینه گفتارها نوشته ایم و بدآموزی‌های سعدی و حافظ و مولوی و دیگران را پیاپی به رخ شما کشیده ایم. آیا باز توانید گفت ندانسته بودیم؟ ما باز میپرسیم شما نوشته های ما را خوانده اید یا نه؟ اگر نخوانده اید پس این دشمنی ها از چه روست؟ اگر خوانده اید دیگر چگونه توانید ندانستن را بهانه آورید؟ پایان این فایل در برگ 28. نسک‌خانه اینترنتی آوای بوف تقدیم می کند. نام نسک دادگاه، نویسنده احمد کسروی، راوی آناهیتا ایرانی، ویرایش ساسان قره‌داغی. فایل 3 برگ 28. avayaboof.com. خب آقای عبدالحسین هجیر، شما جوانی می بودید درس خوانده و با فهم و زباندان، کتابی نیز درباره حافظ نوشته چاپ کردید که آنچه ما می‌دانیم شوند بالا رفتن شما که از ترجمانی کنسولخانه شوروی به یک بار بالا رفتن آغاز کردید و در اندک زمانی به وزارت رسیدید. بیش از همه همان کتاب بوده. شما بگویید چه پاسخی می‌دارید؟ اگر خوانده اید چه شده که آن همه دلیل‌های روشن را درباره زیانمندی گفته‌های حافظ و سعدی نپذیرفته اید؟ شما که ساعد و ممقانی و صدر نیستید، شما که نویسنده بودید، بنویسید ببینیم چه پاسخی می‌دهید. ما از شما می‌پرسیم کتاب‌های حافظ و سعدی با این زیانمندی آیا ما گناه میکنیم که آنها را در دست نورسان نگذارده و میسوزانیم؟ آیا گناهکار شمایید که اینها را و مانند اینها را به دست نورسان داده، سهش‌های آنان را کشته، مغزهاشان را از کار میاندازید، یا ماییم که آن را گرفته به آتش میاندازیم؟ شما چه بهانه توانید آورد در برابر آنکه گلستان سعدی را با آن باب پنجمش به دست جوانان می دهید و زشتی این کار خود را در نمی یابید؟ پانوشت برگ 29. پیش از آنکه نکوهش‌های پیمان و پرچم حنایش تأثیر خود را نشان دهد، گلستان سعدی را در مدرسه کتاب درسی گردانیده بودند. اشاره این جمله به آن است. بازگشته به متن. آیا ما حق نمی داریم تنها این را دلیل گرفته شما را دشمن بدخواه این توده بشماریم؟ همه چیز به کنار، غیرتتان کجا رفته؟ آیا دادن گلستان و باب پنجم به دست جوانان با غیرت و مردی تواند ساخت؟ شما همانها هستید که دیوان ایرج با آن زشتی‌هایش به چاپ می‌رسد و 25,000 نسخه آن به دست نورسان می‌افتد و کمترین تکانی به خود نمی‌دهید. ولی ما که
آن را می سوزانیم به دشمنی برمیخیزید. آیا شما بدخواه این مردم نیستید؟ یکی از بی‌آزرمی ها که پارسال در تبریز در میان وحشیگری ها رخ داد این بود که ملایان و دیگران برای آقالانیدن مردم چنین پراکندند که ما قرآن را نیز سوزانده ایم. این دروغ را پیارسال در تهران نیز پراکنده بودند، در حالی که ما برای کتاب سوزان در هر شهری جشن میگیریم و این با بودن گروهی از مردم است که کتابهای سوزانیدنی را میسوزانیم. از این گذشته تا کنون بارها گفتار نوشته باز نموده ایم که کدام کتابها باید سوزانید و ما هم میسوزانیم. باز نموده ایم که قرآن در نزد ما گرامی است و همیشه پاس آن داشته ایم و می‌داریم و خواهیم داشت. همان پارسال من چون می‌دانستم که باز چنان دروغی را خواهند پراکند، در نشست کتاب سوزان تهران روز 1 دی ماه در گفتاری که راندیم در همان زمینه جمله‌هایی را به زبان آوردیم که سپس چون دفتری به نام 1 دی ماه به چاپ رسانیدیم و نام‌های کتاب‌های سوخته شده را چه در تهران و چه در شهرهای دیگر در آن شمردیم. در همان دفتر گفتار من نیز به چاپ رسیده و اینک آن جمله ها را در پایین از همان دفتر می آورم. این را هم بگویم دشمنان ما دروغی پراکندند که ما قرآن را نیز به آتش می اندازیم. روسیاهان چون درمانده اند به این دروغ دست می یازند. من آشکاره می گویم بسیاری از کتاب ها که نزد دیگران ارجمند است ما به آتش می اندازیم. اینک کتاب ها روی میز چیده شده، در میان آنها گلستان و بوستان سعدی، دیوان حافظ، مفاتیح الجنان و مانند اینها هست و همه اینها در خور آتش است. قرآن در نزد ما گرامی است و ما پاسش می داریم. قرآن کجا و این گونه سوزانیدن ها کجا؟ قرآن جای خود می دارد. در میان کتاب ها یک نسخه از انجیل ها می بود که شما دیدید من جدا گردانیدم. انجیل با آن سخنانی که دربارش توان گفت با این کتاب ها که آتش می کشیم در یک رده نیست. کتاب هایی که بنیاد دینی از دین های خدایی بوده باید پاس داریم. یک دسته هم سوزانیدن مفاتیح الجنان و جامع دعوات و مانند اینها را دستاویز گرفته هوچیگری راه می انداختند و می گفتند در اینها سوره هایی از قرآن می بوده و شما سوزانیده اید. نادانان نمی دانند که بیشتر بدآموزان و گمراه کنندگان آیه ها و سوره های قرآن را در کتاب های خود آوردند و این نشدنی است که ما به پاس آنها از اینها چشم پوشیم. قرآن هر زمان که دستاویز بدآموزان و گمراهان گردید باید از هر راهی است قرآن را از دست آنان گرفت، گرچه با نابود گردانیدن آن باشد. همین کار را امام علی در جنگ صفین در برابر نیرنگ های معاویه کرد. مفاتیح الجنان کتابی است پر از زیارتنامه ها، پر از دستورهای بتپرستی. جامع الدعوات کتاب فال است. سوره های قرآن در توی آنها خود ناپاسداری قرآن است، نادانی آن کسانی که اینها را نمیفهمند. برای جلوگیری از این ناپاسداری بهترین چاره سوزانیدن آن کتاب هاست. ما بسیار نیک کرده ایم که آنها را سوزانده ایم، باز هم خواهیم سوزانید. چیزی که هست این سوزانیدن برای سوره های قرآن معنی دیگری می دارد و برای بازمانده کتاب معنی دیگری. درباره سوره های قرآن سوزانیدن همان معنا را می دهد که قرآن سوزانیدن یاران پیامبر. همه می دانیم که در زمان خلیفه سوم چون قرآن نسخه های گوناگونی پیدا کرده بود، یاران پیغمبر یکی را که درست بود برگزیده نسخه های دیگر را سوزانیدند. به سخن بیش از این دامنه نمی دهم. این داستان کتاب سوزان است که من با همه پیرامونش به گفتگو گذاردم. کارهای خود را یکایک باز نمودم، روشن گردانیدم که چه چیزهایی
ما را به این کار واداشته است و آنگاه چه نتیجه هایی را از آن می خواهیم. باز نمودم که کدام کتاب ها را می سوزانیم. اینها را با گشادی و درازی باز نمودم برای آنکه مردان پاکدل و غیرتمند بخوانند و داوری کنند. نیک گفتند آن را که حساب پاک است از محاسبه چه باک است. ما در راه رهایی یک توده 20 میلیونی میکشیم و اینک من با سرفرازی بسیار کارهای خود را به زبان آوردم. ما دوست می‌داریم که سراسر جهان از کارهای ما آگاه باشند. اکنون نوبت شماست. شما که ساعد، هژیر، ممقانی، صدر، دادور و جهانبانی می باشید، اکنون شما بگویید که چه رفتاری با ما کردید و آیا چه دستاویزی می داشتید. اگر شما نیز پاک بوده اید کارهای خود را بشمارید. در تبریز ملایان، صوفیان، بهائیان با سقط الاسلام و دیگران که کاندید نمایندگی پارلمان می بودند دست به هم دادند و به بهانه قرآن سوزی که دروغ آشکار می بود مردم عامی را بشورانیدند که ریختند و کانون ما را تاراج کردند، ویرانه گردانیدند، کتابها را سوزانیدند. کفیل شهربانی که خودش از برانگیزندگان می بود با صد بی آزرمی در آنجا ایستاد و تماشا می کرد و چون پایان پذیرفت چنین گفت: آقایان تمام شد، بروید پی کارتان. در بازار گروهی آقای اسلامی را دنبال کردند و چون به یک مغازه‌ای پناهید کلانتر باز آمده به او ایمنی داده از آنجا بیرون آورد و به دست اوباش داد که از چند جا با چاقو و سنگ زخمیش گردانیدند. در مراغه آقای ضیا مقدم را با دخترش در خیابان گرد فرا گرفتند و تا توانستند به آن پیرمرد گزند رسانیدند که اگر رئیس ژاندارم نرسیده بود و با شلیک تفنگ اوباش را نپراکنده بود جانی در نبردی. در میان دو آب به در خانه آقای مسعودی ریخته آنچه وحشیگری است دریغ نگفتند. پس از همه اینها 1 ماه بیشتر در تبریز نیز دستگاه وحشیگری برپا می بود که هر که را می خواستند می زدند و چند تن از شاعرهای بسیار بیشرم و پست از رضا صدیقی، حسین صحاف، بیریا فرصت یافتند پسترین شعرها را که نمونه پستی نهادشان می بود چاپ کردند و آشکاره می فروختند. در سراسر این کارها شما وزیران خاموش می نشستید و ما با همه دادخواهی ها که می کردیم کمترین پروایی ننمودید. قانون را زیر پا گذاردید، آبروی کشور را به دیده نگرفتید. سپس هر یک تن از بزهکاران را دنبال نکردید بلکه آشکاره پشتیبانی نمودید به همان کفیل شهربانی و کلانتر بازار که آن پستی و بی آزرمی را از خود نموده بود. به جای آنکه به بازخواست کشید و دنبال کنید به ایشان ترفیع دادید. ما چند بار دادخواهی کردیم، یکی را به گردش نینداختید بلکه به جای آنها بازگشته خواستید ما را گناهکار نشان داده و ما را دنبال کنید. کوشیدید دست و بال ما را ببندید. محسن صدر برای اینکه ملایان را از خود خشنود گرداند کتاب شیعه‌گری را که سرتابا عمیقی است به دادسرا فرستاد که آن را بهانه کنند و برای من پرونده کیفری پدید آورند. به این بس نکرده که فشار آورد که کتاب بازداشت شود، مرا از وکالت عدلیه که راه زندگانیم می بود معلق گردانید. آن دشنامه‌های بی‌ناموسانه که چاپ می شد جلوش نگرفتید ولی کتاب شیعه‌گری را جلو گرفتید. ساعد مراغه‌ای نخست وزیر می بود. چند بار دیدم خودش گفت چگونگی را بنویسید و نامهای بزهکاران را ببرید و بفرستید، من بازرسی خواهم فرستاد. این کار را کردیم و از او جز خاموشی دیده نشد. کاری که کرد دستور داد
فرمانداری نظامی بی هیچ دستاویز قانونی روزنامه ما را جلو گرفت. آن هم آخرین کار اوست که به سر خود دستور به پستخانه فرستاده که از بردن و رسانیدن کتاب‌های در پاسخ بدخواهان و داوری خودداری کنند. همین دستور را وحید تنکابنی کفیل وزارت فرهنگ نیز فرستاده. ممقانی که وزیر دادگستری شده بود از پیش آمد چندان خوشنود می بود که در پوست نمی گنجید. پیاپی پیام ها می بود که با زبان آقایان سفینیا و سلطانزاده و دیگران به من می فرستاد که ملایان می خواستند فلان کنند، من نگذاشتم. آن جهانبانی تیمسار شاعر در پشت میز رئیس شهربانی می نشست و آرزویی جز جستن کینه حافظ و سعدی از ما نداشت. بسیار دلش می‌خواست که در تهران نیز آن وحشیگری ها پیش بیاید. هژیر آشکاره از بزهکاران پشتیبانی مینمود. به جای آنکه دستور دهد آنان را دنبال کنند، به دادور دستور میداد که هرچه از پیروان کسروی در آذربایجان است بیرون کنید که دادور نیز همان دستور را تا آنجا که میتوانست به کار برد. خب آقایان، بگویید بدانیم چه بهانه‌ای می داشتید که بدین سان قانون را زیر پا گذاردید؟ چه انگیزه می داشت که از بایای خود چشم پوشیدید؟ اگر روسیاه نیستید پاسخ دهید، شما نیز بنویسید. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که به دست شماری دوستدار نسک و خواستار بالا بردن فرهنگ نسک و نسک خانی و استواری خرد همگانی به وجود آمده است و تا کنون بخش هزاران کتاب سانسور و بازداشت شده به دست رژیم اسلامی را در کارنامه خود دارد. این کتابخانه اینترنتی وابستگی به هیچ سازمان و ارگانی ندارد و همه کارها از گویش و ویرایش و پخش به رایگان انجام میگیرد. لطفاً برای همراهی با این جنبش ما را به دوستان و آشنایان خود بشناسانید. دادگاه گفتار دوم، برگ 31، یک دروغ نابجا. آیا ما مذهب بنیان گذارده ایم؟ آیا من دعوی پیغمبری می کنم؟ یکی از زیرکی هایی که این آقایان ساعد، هژیر و دیگر نامبردگان در برابر ما نشان دادند آن است که چنین وامی نمایند که من که نویسنده این کتابم دعوی پیغمبری می کنم و مذهبی همچون مذهبهای بهایی یا شیخی بنیان گذاردم و این کشاکش ها با ملایان و دیگران بر روی آن است. من که یک مرد کهنه مغزی هستم، مذهبی بنیاد گذاردم و اختلاف تازه‌ای به میان مردم انداختم و آن آقایان نواندیش، آن مردان بزرگ از دلسوزی که به این مردم و کشور می‌دارند می‌خواهند جلو گیرند. روزی که به پیش ساعد رفته بودم و درباره وحشیگری‌های تبریز گفتگو می‌کردم، با آنکه 2 روز پیش از آن وعده داده بود که بازرس فرستد، امروز دیدم به یک بار خود را به راه دیگری زد و چنین گفت: گویا یک موضوع مذهبی بوده. در پرونده ها نیز چنین وانمودند. ما که در برابر 100 گونه گمراهی و نادانی ایستاده ایم، ما که می‌خواهیم به بدبختی های 1000 ساله این کشور چاره کنیم، ما که روشن‌ترین راه سیاست را برای این کشور پیش گرفته ایم، ما که سخنانی میگوییم که در سراسر جهان والاترین سخنان است، ما که در برابر مادیگری ایستاده با دلیل‌های بسیار روشن
پاسخ می دهیم ما که برای نخست بار ناسازگاری را در میان دانشها با خداشناسی و دینداری می بوده از میان برداشته ایم، ما که ساده ترین چاره را برای گرفتاری های جهان نشان می دهیم، ما که کتاب هامان به زبان های اروپایی ترجمه یافته، ما که کتاب هایی همچون ورجاوند بنیاد و در پیرامون خرد و دین و جهان نوشته ایم که اگر ساعد و هژیر و ممقانی و دیگران همه گرد آیند و دانشها و خردهای خود را روی هم بریزند و 10 سال رنج برند، ماننده یکی از آنها را نخواهند توانست نوشت. چنین دستگاه بزرگی را ساعد مراغه‌ای، اسدالله ممقانی یک کوشش مذهبی می شناسند و همچنان وامی نمایند. بداندیشیدند، بلکه می باید گفت شاهکاری نشان داده‌اند، ولی افسوس که دیر آمده اند و هنگامش گذشته. ما که 11 سال است میکوشیم و ماهنامه ها و روزنامه ها و کتاب های ما سراسر کشور را گرفته، به کشورهای دیگر نیز بسیار رفته، بلکه به زبانهای اروپایی نیز راه پیدا کرده. همه مردم دانستند ما چه میگوییم و چه خواستی را دنبال میکنیم. دیگر جایی برای نیرنگ و فریبکاری نمانده است. آن روزی که ساعد گفت گویا یک موضوع مذهبی بوده، من دریافتم که چه اندیشه‌ای در پشت این جمله خوابیده، ولی به روی خود نیاورده گفتم خودتان هم می‌دانید که دروغ است. آنگاه مگر در موضوعهای مذهبی قانون را باید کنار نهاد؟ اگر کسانی به نام مذهب جنایت کنند نباید آنها را دنبال کرد؟ چون از پاسخ درماند، باز به خود رنگ دیگری داده چنین گفت نخیر، آنکه مسلم است که باید تعقیب شود. از این شیرین‌تر داستان آقای کریم گوانلوست که فرماندار نظامی شده بود. این مرد را من شنیده بودم اروپا رفته، درس خوانده. این بود خواستم ببینم و درباره بازداشت پرچم گفتگو کنم. چون رفتم و نشستم دیدم آغاز کرد به گفتگو از اروپا رفتن و درس خواندن خود و سپس چنین گفت آدم می رود و آنجا درس می خواند و آن وقت که می آید می بیند در کشور ما باز هم کشاکش مذهبی هست، باز هم مذهب درست می کنند. من ندانستم که بیچاره ناآگاه از سخنان ساعد و دیگران مرا یک ملای کهنه مغزی پنداشته و چنین می داند که من مذهب درست کردم و روی این سخنانش با من است. این بود جلوش را گرفتم و گفتم اینها را به که می گویی؟ تو تصور کرده ای من یک آخوندی هستم و مذهبی درست کردم؟ تو از اروپا رفتن خودت گفتگو میکنی. من اروپا را بسیار بهتر از تو میشناسم. در همان اروپا کتابهای من شناخته ترین کتابهای نویسندگان شرقی است. من در 5 انجمن بزرگ دانشمندان اروپا و آمریکا که یکی از آنها آکادمی آمریکا بوده عضو شده بودم و خود کناره جستم. خب آقای سرتیپ، در اروپا نیز یک ژنرال درس خوانده خود را افسار دست ملایان می‌گرداند؟ در اروپا نیز روزنامه‌های ملایان را که سراپا زیان است آزاد می‌گذارند و از روزنامه‌هایی همچون پرچم جلو می‌گیرند؟ در اروپا نیز این رسوایی‌های زشتی را همچون زنجیرزنی و روزخوانی آزاد می‌گذارند؟ اینها را که میگفتم باد آقای قوانلو به یک بار فرو نشسته بود و همچون کسان گناهکار که گناهش به رویش شمارند آوازی از او در نمی آمد. در این گفتگو آقای گنجه‌ای مدیر بابا شمل، یک روزنامه فکاهی که در آن زمان بیرون می آمد نیز می بود. او نیز به سخن در آمده چنین گفت
من با آقای کسروی رنجیدگی از هم داریم، ولی حقیقت این است که مجاهدت ایشان در ایران بیمانند است. من میخواستم بپرسم آیا انصاف است که شما روزخوانان را آزاد گذارید و کتاب شیعه‌گری را بازداشت کنید؟ بیچاره قانلو چون دید او نیز زبان به نکوهش گشاده، از در زبونی در آمده چنین گفت: خود من هم به آقای کسروی ارادت دارم. داستانی نیز از سرلشکر رزمارا می داریم. ما این مرد را ایران دوست می شمردیم. خدا را سپاس که او را نیز شناختیم. آقای سرلشکر بخشنامه‌ای فرستاد در این زمینه که هیچ افسری نباید گفتگو از مذهب بهایی و نوشته های کسروی بکند، وگرنه به محکمه تسلیم خواهد شد. آفرین بر شما آقای سرلشکر، خوب افسار دست هر کسی توانید بود. شما که آن نمایش های آزادی خواهانه از خود می نمودید، آن گردن فرازی و کله شقی که نشان می دادید، ما می گفتیم خدا را سپاس که یک چنین افسری هم هست، ولی افسوس که گمان ما ناراست در آمد. خب آقای سرلشکر، بگو ببینیم تو کتاب های کسروی را خوانده ای یا نه؟ اگر نخوانده ای پس آن بخشنامه را چگونه فرستادی؟ چگونه نیندیشیدی که من پاسخده این نوشته خود می باشم؟ ببینم کتاب های کسروی چیست؟ در چه زمینه سخن می راند؟ بلکه ساعد یا دیگری که مرا به نوشتن این واداشته خود دشمنی با کسروی می دارد. اگر خوانده ای بگو ببینم آیا کتاب های کسروی در ردیف مذهب بهایی است؟ بگو ببینیم کدام کتاب را خوانده ای که چنین فهمیده ای؟ آقای سرلشکر، ملایان که آشکاره میگویند مالیات دادن به دولت حرام است، به سربازی رفتن حرام است، اگر کسی بی اجازه ملا به جنگ رود و کشته شود مرتد است، با این بدآموزی ها غیرت های جوانان را میکشند. شما چرا بخشنامه نفرستادید که باید هیچ سربازی یا افسری به پای منبر ملا ننشیند و به سخنان زهرآلود آنها گوش ندهد؟ چه شد که چنان بخشنامه‌ای فرستادید؟ ولی من که با همان ملایان نبرد سختی کرده پیاپی می نویسم که هر کسی باید در اندیشه کشور و توده خود باشد و اگر نیاز افتاد در راه نگهداری کشور از جانبازی باز نایستد. درباره چنین نوشته ها بخشنامه فرستاده اید. آیا با این رفتارتان باز جای آن است که ما باور کنیم شما یک افسر ایران دوست می باشید؟ آیا شما تا کنون دانسته بودید که کیش شیعی یا بهتر گویم کیش ملاها دولت را غاصب می داند و مالیات دادن و به سربازی رفتن را حرام می شمارد؟ اگر دانسته بودید باید گفت از کشور خود بیگانه اید. اگر دانسته بودید بگویید درباره‌اش چه اندیشیده بودید. آیا می توان شک داشت که با چنان بد آموزی های زهرآلودی هر کوششی که در پیشرفت این توده و کشور برود بیهوده است؟ شما به اروپا رفته اید. ما میپرسیم اگر چنین داستانی مثلا در فرانسه و انگلیس بودی، آیا میهن پرستان و غیرتمندان چه کردندی؟ آیا سر خود پایین انداخته بی‌پروایی کردندی؟ یا میتوان چنین گمانی داشت؟ آیا نه آن است که کتاب‌های بسیار در زشتی چنین کیشی نوشته شدی و دولت خود را ناچار دیدی که پیشروان کیش را دنبال کند و ریشهشان براندازد؟ اکنون سخن در آن است که ما با آن بدآموزی‌ها و ماننده های آنها که بسیار است به نبرد سختی برخاسته ایم و در راه رهایی این کشور
و این توده زیانهای گوناگونی میکشیم و شما که خود را میهن پرست نشان میدهید، ما ناگهان میبینیم به جای پشتیبانی به ما زیرکی به کارشکنی و دشمنی میپردازید. در اینجا ما میمانیم و نمیدانیم به شما چه نامی بدهیم. شگفت‌تر آن است که این آقای سرلشکر افسر جوانی را به نام آنکه در کتاب سوزان تبریز دست داشته به تهران خواسته پرخاش‌ها کرده بود. من خودم به دیدن او رفتم و به گفتگو پرداختم. باز نمودم که ما چه کتاب‌هایی را می‌سوزانیم و بهر چه می‌سوزانیم و از او سخنی نشنیدم و یک نسخه از کتاب یکم دی ماه که در همان زمینه می باشد همراه می داشتم به روی میزش گذاردم. اگر هم آن کتاب را نخوانده، به هر حال دانسته که ما که هستیم و چه می گوییم. با این حال دیده می شود که آن بخشنامه را که بیگمان دستور آقای ساعد بوده فرستاده است. یک داستان نیز از آقای هژیر هست. این وزیر جوان کینه حافظ را از ما می جست. این بود آشکار قانون را زیر پا گذاشت و آن همه جنایت ها را نادیده انگاشت. به این بس نکرده به دادور که استاندار تبریز شده بود دستور داد که هر کسی را که از ما بشناسد پیشنهاد کند که دولت در آذربایجان نگذارد. یکی از کارهای او این است که به اداره ثبت اسناد نامه فرستاده که چون کسروی ادعای پیغمبری می کند و ضیا مقدم نماینده ثبت مراغه از پیروان اوست، او را از آذربایجان بردارید. ما این نامه او را در اداره ثبت دیدیم. این است. من روی سخن به او گردانیده می پرسم: آقای هژیر، من در کجا و در کدام نوشته خود دعوی پیغمبری کردم؟ پیغمبری در اندیشه مردم آن است که فرشته از آسمان به نزد کسی بیاید و از سوی خدا پیامی آورده و آن کس به خدا پیوستگی پیدا کند و اگر خواست به آسمان ها رود و اگر خواست مرده زنده گرداند، به جانوران سخن گوید. پیغمبری در پیش مردم به این معناست. من در کجا گفتم فرشته به نزد من می آید؟ کجا گفتم مرا با خدا پیوستگی هست؟ شما این دروغ را از کجا آورده اید؟ نمیدانم چرا زشتی این دروغ را نفهمیده اید. گویا میپندارید که ما خواست شما را در نیافته ایم. آری آقای هژیر، شما و همدستانتان میخواستید این جنبش بسیار بزرگ ما را یک کوشش کوچک مذهبی نشان دهید و به همین دستاویز ما را خفه گردانید. این سخن شما نیز از آن راه بوده است. آقای هژیر، من هرچه گفتم آشکار گفتم. کتاب‌ها نوشته در سراسر جهان پراکندم. آنگاه من همه‌اش به کار کوشیدم. به دعوی بر نخواستم. من هیچگاه مرد دعوی نبودم. من 11 سال است به کوشش برخاستم. در همان زمان رضا شاه که همه زبانها بسته بود، من ترس به خود راه نداده از کوشیدن و نوشتن باز نایستادم. 9 روز نیز در زندان ماندم، ولی چون از من چیزی به زیان کشور به دست نیاوردند رهایم کردند. آن روز تنها می بودم و اکنون یاران بسیاری می دارم. مردان نیک، جوانان جانفشان. آری ما گروهی می باشیم، ولی مذهب بنیاد نمی گذاریم. ما خواست خودمان را بارها آشکار گردانیده ایم. ما می خواهیم این کشور را از بدبختی برهانیم و چون راه کار را شناخته ایم به پیروزی خود امیدمندیم. ما می‌خواهیم گمراهی ها و بدآموزی های زهرآلود را از سعدی و حافظ و مولوی و دیگران به یادگار مانده و شماها
در راه افزودن به رواج آنها صد پافشاری نشان داده اید، از ریشه براندازیم و به جای آنها کتاب‌هایی را که به جوانان درس غیرت و گردن فرازی و میهن پرستی دهد روان گردانیم. ما می‌خواهیم نورسان را از این فرهنگ مغز فرسا که بدخواهان این کشور بنیاد گذارده‌اند از میان برداشته، به جای آن فرهنگ را به معنی راستش بنیاد گذاریم. میدان کوشش‌های ما تنها ایران نیست. ما می‌خواهیم جهان را به نیکی آوریم. می‌خواهیم جهانیان را از این راه بنبستی که افتادند و درماندند به یک شاهراه بسیار راست و روشن رسانیم. شما اگر از کتاب‌های ما بخوانید خواهید دانست ما چه می‌خواهیم و چه می‌گوییم. آخرین کتاب ما که از چاپ درآمده کتاب کار و پیشه و پول است. شما تنها آن را بخوانید تا بدانید ما چه اندیشه‌های والایی را دنبال می‌کنیم. به هر حال ما به یک کوشش بزرگ آغاز کرده ایم و من بارها گفتم به این راه با خواست خدا برخاستم، ولی پس از همه اینها من به روی خود نامی نگذاردم، برای خود جایگاهی نخواستم. دعوی پیغمبری که شما نوشته اید من از آن ناآگاهم. اگر شما یا کسان دیگری این کوشش ها را پیغمبری می دانید، پس من به کار آن برخاستم و از دعویش بسیار دورم. آنگاه گرفتم که نوشته شما راست بوده و من دعوی پیغمبری کردم. آیا معنی این کار آن است که شما که وزیر کشور می بودید از قانونها چشم پوشید و از وحشیگری های ملایان و دیگران پشتیبانی نمایید؟ اگر کسی دعوی پیغمبری کرد آیا باید در برابر آن ملایان و مردم عامی را به وحشیگری برانگیخت و آنها را از هر گونه کیفرهای قانونی آزاد گردانید؟ آیا این است دستور قانون؟ اکنون بیاییم بر سر آقای ممقانی داستانی نیز از او بگوییم. این جناب شیخ یا شیخ جناب با ما همشهری است. از آن سالی که به تهران آمد دوستی نیز پیدا کردیم، ولی ما هنری از او جز ریشخند کردن و گفتن و خندیدن و تخم نومیدی در دلهای جوانان کاشتن نشناخته بودیم. صدها کسان این جمله را از زبان او شنیدند: اولماز اولاد خشایارشا اولوندان برزاد دیر میشم. نشود، اولاد خشایارشا از نخست چیزی نبوده. در سال 1308 که در عدلیه تهران می بودم، چون گاهی در پرونده ها به جای واژه های عربی پارسی آنها به زبانم آمدی و نوشته شدی، این پرونده ها که به دیوان کشور رفتی ممقانی دیده و عنوان به دستش افتاده که چون هر روز بایستی من از حیات دیوان کشور بگذرم، هرگاه که مرا می دیدی جلو آمده چنین گفتی: Seyit balası, günahdır xəşayarşa farslarından yazısan. Eyvan mahkemede o qad güldük ki. فرزند سید، باز هم از آن فارسی های خشایارشایی می نویسی؟ آن روز در دادگاه بسیار خندیدیم. این را گفتی و خنده درازی راه انداختی. این رفتار او مرا واداشته بود که از در بزرگ عدلیه نیایم و نروم. از در کوچکی که از سوی دیگر می داشت آمد و رفت کنم. گواه من به این سخنان آقای رضا سیفی نیاست که بارها با او این گله ها را در میان گذارده بودم. در سال 1322 هنگامی که ما ماهنامه پیمان را آغاز کردیم و من می دانستم این کوشش هایی که به آن برخاستم یک دسته راه هم از راه رشک و همچشمی به دشمنی خواهد برانگیخت، از جمله به دوستان و آشنایان دیرینم این بدگمانی را بیشتر می داشتم.
این بود بهتر دانستم از نسخه های پیمان به آن آشنایان نفرستم، ولی چون کم کم مهنامه شناخته گردید نامش به زبانها افتاد و آشنایان یکایک زبان به گله باز کردند و خواستند، ما نتوانستیم به آنها نفرستیم. چیزی که بود بدگمانی من درباره آنان جای خود را گرفت، زیرا دیده شد آقای علی هیئت و آقای باقر طلیعه و همین آقای ممغانی خودداری نتوانستند و از دور و نزدیک به نیش زدن و دل خستن، دل آزاردن پرداختند. هیئت چند بار در ادلیه مرا دید و در میان سخنان نیش‌هایی زد. یک بار هم گفتگو میانه او با من رفت که در جای دیگر نوشتم. طلیعه نیز همانها را می داشت. آقای ممغانی اما نخواست آقای سلطانزاده را گرفته چنین گفته بود: چرا اینها را می نویسد؟ بگو ننویسد. مردم نمی خوانند، ریشخند می کنند. یک روز هم جلوی مرا گرفت و در میان سخن چنین گفت: من شما نیستم که درد وطن دلم را سوراخ کند و نتوانم راحت بنشینم. من نخواستم پاسخ بگویم و درگذشتم و به خود بایا شمردم که تا توانم از او دوری گزینم. چندی پس از آن شبی آقای صدری رئیس شعبه دیوان کشور مرا میهمان خواند. شب چون رفتم دانسته شد این سه تن دست به هم داده‌اند که در جایی با من بنشینند و آنچه میتوانند نیشهایی بزنند و دلهای خود را خنک گردانند. و چون دانسته‌اند اگر مرا به خانه یکی از خودشان خوانند نخواهم رفت، آقای صدری را فریب داده این مهمانی را به گردن او گذارده‌اند. ولی هیئت کاری برایش پیش آمده و نخواهد آمد. ممغانی از همه جلوتر آمده بود. چون نشستیم بهتر دانستم به یک بار خاموش باشم. او به سخن پرداخت و نخست از آلمان و انگلیس که جنگشان بسیار نزدیک شده بود چیزهایی گفت. سپس روی خود را به من گردانیده باز آغاز کرد: این مردم نمی شود، شما بیهوده زحمت می کشید، بشر هیچ وقت اصلاح نخواهد شد، شما توقع دارید اختلاف از میان بشر برداشته شود، این نمی شود، طرز فکر هر کسی جداست. از این پوچگویی ها بسیار کرد و چنان خشم و تندی نشان میداد که تو گفتی من به گناه بزرگی برخاستم که او مرا نکوهش می کند. گاهی مرا دیوانه می خواند، گاه می گفت دیدی در انجمن ادبی چه جوابی را به دادند؟ من گفتم آقا شما از اندازه می گذرانید. من هر کاری کردم نیک و بدش به خودم است، به شما چه زیانی داشته؟ گفت پس آن دین و شؤون که من نوشته بودم کجا برود؟ او 30 سال پیش در استانبول کتابی به نام دین و شؤون چاپ کرده که گفته می شود به خامه قلم آقای یکانه است. دانسته شد آقا اندوه آن را می دارد که آن کتاب به یک بار فراموش شده است و کتاب‌هایی که من می نویسم در دست‌ها می گردد. من چندان در شگفت شدم که ندانستم چه پاسخ گویم. در آن میان طلیعه رسیده بود. او نیز فرصت یافته به سخنان درازی پرداخت. شما میگویید اختلاف را با قضاوت عقل از میان بشر بر می داریم. عقل که در همه هست، اگر او رفع اختلاف می تواند کرد پس این اختلافات از کجا پیدا شده؟ اینها را با آب و تاب به رشته گفتار می کشید و فیروزی از خود نشان می داد. من دیدم اینان خاموش نخواهند شد. رو به آقای صدری برگردانیده گفتم آقا شما اگر آگاهی داده بودید که اینها خواهند آمد من نمی آمدم. اکنون هم چرا جلو نمی گیرید؟ از این سخنان من آقای صدری به تکان آمده جلوی پوچیگری ها را گرفت.
دیگر سخنی نرفت و چون شام خوردیم من بیدرنگ برخاستم. از آن هنگام آقای ممقانی را نمی دیدم، ولی می دانستم که آتش درون او روز به روز سوزانتر می گردد. پارسال که در تبریز آن وحشیگری ها رخ داد، بیگمان چند تن از کاندیداهای وکالت دست در آن می داشتند و نام این آقا نیز برده می شد، ولی چون دلیلی نیست ما نیز چنین چیزی نمی گوییم. پایان این فایل در برگ 40 نسک خانه گویای آوای بوف تقدیم می کند. نام کتاب دادگاه. نویسنده احمد کسروی. راوی آناهیتا ایرانی. ویرایش ساسان قره‌داغی. فایل 4 برگ 43 avayaboof.com. ولی چون انتخابات تبریز انجام گرفت و او که وکیل نشده بود وزیر دادگستری گردید و به تهران آمد، رشته کینه‌جویی را با ما به دست گرفت. آنچه به ما آگاهی رسیده در کابینه گذشته ساعد 2 تن از وزیران دشمن ما بودند. یکی این ممقانی و دیگری هژیر و دشمنی این بیشتر می بوده. زیرا ساعد که مرد کار ندانی است، اختیارش به دست اینها افتاده بود. با این حال جناب شیخ گاهی با زبان آقای سرپاس سیف رئیس شهربانی ایران و گاهی با زبان آقای سفینیا پیام به ما می‌فرستاد که باز ملایان گرد آمده بودند و هیاهو می‌کردند و من رفتم خاموششان گردانیدم. گاهی نیز آقای سلطانزاده را دیده همدردی با ما از خود نشان می‌داد. به سخن بیش از این دامنه نمی‌دهم. دولت درمانده‌ای که ساعد و هژیر و ممقانی و وزیرانشان پدید آورده بودند و با آن رسوایی از میان رفتند، با ما چنین زیرکی نشان می‌دادند. یک داستان دیگری که میباید در اینجا یاد کنم، اسلام را دستافزار گرفتن ایشان است. اسلام که بارها افزار سیاست این و آن می شده، هیچگاه به این خواری نرسیده بود که چنین کسانی هم آن را دستاویز بدخواهی‌های خود گردانند. روزنامه پرچم که امسال از فروردین هفتگی آغاز گردید، چون 6 شماره بیرون آمد، یک روز دیدیم از فرماندار نظامی نامه‌ای رسید که چون روزنامه شما مخالف دین مبین اسلام است بازداشت می شود. در حالی که همه می دانند که ما از اسلام هواداری های بسیار می کنیم و این دروغ آشکاری بود. من 3 بار نامه نوشتم، از فرمانداری نظامی پرسیدم در کدام شماره و کدام گفتار چیزی مخالف اسلام بوده. پاسخی ندادند و پیداست که پاسخی نداشتند. روزی خودم رفتم و با سرهنگ شعری سخن راندم. گفت در روزنامه چیزی نبوده، ولی چون ملایان هیاهو می کردند برای خاموش گردانیدن ایشان این کار را کردیم. گفتم اگر ملایان هیاهو کنند شما باید قانون را کنار گذارید و آنگاه دروغی نیز به ما ببندید. خندید و گفت راستش آن است که دستور نخست وزیر بود. درباره کتاب‌های داوری و در پاسخ بدخواهان نیز که به ملایان بسیار برمیخورد، همان اسلام را دستاویز گرفتند که نخست در دادسرا پرونده پدید آوردند و چون دیدند کاری از آن راه پیش نرفت و دادستان و دیگران افزار دست دستورهای بیرون از قانون ایشان نشدند، این بار دست به دامن پستخانه یازیدند که کتابهای ما را به شهرستانها نرساند. به هر حال
بارها اسلام را به رخ ما کشیدند و ما که می نگریم و می بینیم اینان در رفتار دو کار بسیار زشت را توأم گردانیدند. زیرا از یک سو به چیره گردانیدن ملایان می کوشند و از یک سو نام اسلام را افسار پیشرفت چنان اندیشه ناپاک می گردانند. از این رو بهتر می دانیم در اینجا از آن باره نیز سخنانی رانیم. نخست ببینیم آیا این کسان مسلمانند؟ از یکایکشان بپرسیم. آقای هژیر، جناب عالی مسلمانید؟ آیا نماز می‌خوانید؟ روزه می‌گیرید؟ خمس و زکات می‌دهید؟ با آن اندوخته‌ها که می‌دارید به مکه خواهید رفت؟ مسلمانی با این هاست. شما کدام یک را می‌دارید؟ شما اگر مسلمانید پس حافظ شیرازی که پیاپی به پیغمبر اسلام و دستورهای او زبان درازی می کند، چون این شعر آن تلخ خوش که صوفی الخبائسش خواند، اهل لنا و شها من قبلة العذرا. من که امروزم بهشت نقد حاصل می شود، وعده فردای زاهد را چرا باور کنم؟ شیخم به طنز گفت حرام است می نخور. گفتم برو که گوش به هر خر نمی کنم. این مرد که بدین سان آشکاره گستاخی و بیفرهنگی با بنیادگذار اسلام می کند، چه شد که جناب عالی در آنجا به یاد اسلام نیفتادی و آن همه هواداری از این شاعرک نمودی، ولی در برابر کوشش های ما رگ مسلمانیت جنبیدن گرفت و آن رفتار را کردی؟ آقای ساعد، شما چسان؟ آیا مسلمانید؟ نمیگویم آیا نماز میخوانید و روزه میگیرید. میپرسم آیا در عمرتان یک بار رویتان را به نام مسلمانی شسته اید؟ ای بیچاره، اگر کارهای دیگری در پرده باشد، تو که کارهایت از پرده بیرون افتاده. مگر تو نیستی که 2 دختر خود را به شوهران مسیحی، یک انگلیسی و یک چک داده ای؟ آیا این کار تو نافرمانی آشکار با اسلام نیست؟ چنان که گفتم، من این کتاب را به نام دادگاه می نویسم. برای آن می نویسم که مردان پاکدل و غیرتمندی در میانه ما و شما داوری کنند. این است ناچار می گردم سخنانی را که هیچگاه دوست نمی داشتم گفته شود بگویم. ما هیچگاه نخواستیم از مسلمان بودن و نبودن شما و خاندانتان سخن رانیم. هیچگاه نمیخواستیم به این گفته های آخوندانه بپردازیم، ولی چه باید کرد که شما ما را ناچار گردانیده اید. شما به نام پشتیبانی از ارتجاع در برابر کوشش های پاک دلانه ما که در راه پیشرفت این توده بدبخت میکوشیم نامردانه ایستادگی ها می نمایید و توانایی دولت خود را در این راه بدخواهانه به کار می برید. و آنگاه در چنین کار نامردانه و بدخواهانه نام اسلام را دستاویز می گردانید. این است ما چاره نمی بینیم جز آن که نامسلمانی شما را به رختان بکشیم. شما نه تنها از اسلام بیزارید و نافرمانی آشکار با آن نموده اید، از ایران و ایرانیگری نیز بیزار می باشید. به این دلیل که نخواسته ای یک زن ایرانی بگیری و زن بیگانه ای گرفته ای. دخترانت را نیز به ایرانی نداده ای. ایرانیان را کفو همشنه آنها ندانسته ای. این دختر به بیگانه دادن تو چنان که نافرمانی با اسلام است، نافرمانی با ماده 1059 قانون مدنی ایران نیز می باشد که جنبه کیفری می دارد. آقای سرتیپ قوانلو، تیمسار چسان؟ آیا مسلمانید؟ آیا پا بستگی به فرایض اسلامی می دارید؟ آیا سرپاس جهانبانی تیمسار چسان؟ آقای دادور جناب عالی چسان؟ آقای ممغانی جناب عالی چسان؟
آیا به نماز و روزه و خمس و زکات پابستگی می‌دارید؟ آقای محسن صدر، می‌دانیم جناب عالی گاهی نماز می‌خوانید و روزه هم اگر نگیرید خود را روزه‌دار نشان می‌دهید. شما در این باره دوراندیشتر از دیگران میباشید. ولی آقای صدر، ما دیدیم که روزنامه‌ها به حساب دارایی هنگفت جناب عالی پرداختند و پرسش‌ها کردند که آنها از کجا پیدا شده و جناب عالی نتوانستید پاسخ دهید و دانسته شد آنچه بایستی دانسته شود و اندازه مسلمانی شما به دست آمد. در پایان باید چند سخنی هم از ابوالحسن سقط‌الاسلامی بگویم. شاید خوانندگان می‌دانند که 1-2 هفته پیش این مرد در پارلمان برخاست و لاف از مسلمانی و شیعیگری زد و آنگاه به زبان درازی درباره کتاب‌های ما پرداخت. باید دانست این مرد شیخی است و شیخی‌ها را علمای اسلام مسلمان ندانستند. داستان تکفیر شیخ احمد احصایی را همه کس شنیده. راستی هم شیخ احمد به سخنانی برخاسته که آشکاره با اسلام ناسازگار می باشد. 12 امام آفرنده جهان و روزی دهنده مردمند. امیرالمومنین در یک شب به 40 جا میهمان می رفت. پیغمبر در شب معراج میهمان خدا شد و شیر و برنج برایش آوردند. خدا نیز از پس پرده دست به خوراک یازید و پیغمبر نگاه کرد، دید دست علی است. اینها بود کالای آن شیخ. چیزی که هست ما به اینها ارج نمیگذاریم و من ننگم میآید که این سخنان را می نویسم. افسوس آن است که شیخ احمد این سخنان پوچ را گفت و ملایان تکفیرش کردند و در میان مردم کشاکش و خونریزی پدید آمد. خاندان‌هایی فرصت را از دست نداده خود را در میان انداختند و به آتش دو تیرگی دامن زده در آن میان برای خود دستگاه مفتخوری بزرگی درچیدند. یکی از آن خاندان‌ها سقط‌الاسلام در تبریز بود. این خانواده در سایه سردستگی به یک گروهی از شیخیان سالیان دراز مفخوری کردند و اکنون چند پارچه دیه به نام وقف در دست ایشان است که روستایان بیچاره را از یک سو گمراه گردانیده بدآموزی‌های چرند شیخ احمد را در مغزهاشان جا می‌دهند و از یک سو بدبختان را غلام و زیر دست گرفتند که باید بکوشند و با رنج و سختی دستگاه مفتخوری چند خانواده خوشگذران را راه اندازند. شادروان میرزا علی آقا سقط‌الاسلام که در مشروطه پادرمیان می داشت و سرانجام در راه مردانگی جان باخت، یگانه مرد نیکی از این خاندان می بود. می باید گفت گلی می بود در خارستان روییده. برای آنکه اندازه آزمندی این خاندان دانسته شود، این را یاد می کنم که اندبیل یکی از دیه‌هایی است که به نام وقف در دست این خاندان است. اکنون پرونده‌ای در دیوان کیفر پیدا کرده که در گردش است. چنان که گفته می شود داستان این بوده که چند سال پیش از این محمد سقط‌الاسلام که اکنون پیشوای شیخیان اوست، چون دیه‌های وقفی را درخواست ثبت می کرده، اندبیل را نیز درخواست کرده و در همان هنگام گزارش به اداره فرهنگ داده شده. لیکن سپس آن اظهارنامه از میان برده شده و آقای سقط‌الاسلام به نام مالکیت درخواست ثبت کرده که سند مالکیت داده شده. چنان که گفته می شود در میانه 100,000 ریال رشوه داده شده. این است نمونه از کارهای آن خانواده مردم فریب مفتخوار. اما ابوالحسن، این مرد از جوانی خود را به گردن دولت بسته و مفتخور اندر مفتخور بوده. سالها در اروپا زیسته و چون بازگشته یک زندگانی سراپا فرنگی با خود آورده. در خانه او آنچه نیست مسلمانی و ایرانیگری است. من نمیخواهم از زندگانی خاندانی او سخن گویم، نمیخواهم گفته های مردم را بازگویم. یکی از آشنایان رفته بود و میگفت سگی بزرگ دیدم که با خود بر سر نهار نشاند و در شگفت شدم و در دل خود چنین گفتم ای سگ، تو نیز به مفتخاران
درآمیخته‌ای، از دسترنج آن روستاییان بیچاره است که شکم تو نیز پر می شود. آنگاه این ابوالحسن همان است که در زمان رضاشاه 6 یا 7 بار وکیل قالبی بوده که با دست شهربانی انتخاب می شده. آری این همان است. در دوره گذشته نیز چون دید وکیل نتواند بود، به همدستی ملایان تبریز و بازرگانان انباردار و بهایان و صوفیان که همهشان با ما دشمنند، به دستاویز قرآن سوزانی آن وحشیگری های پست را راه انداختند که از نتیجه های آن یکی وکیل شدن این مرد آلوده بوده است. چنین مرد روسیاه آلوده‌ای در دارالشورا دم از اسلام میزند. ببینید خاری اسلام تا به کجا انجامیده که افسار دست چنین کسی هم تواند بود. ببینید نافهمیش تا چه اندازه است که میگوید دولت باید از کتابهای ما پیش از چاپ شدن و پراکنده گردیدن جلوگیری کند. چنین درخواستی را در پارلمان میکند و شرمنده نمیگردد. چشم می‌دارد که دولت همه قانونها را زیر پا گذارد و خواهش آن وکیل قالبی را بپذیرد. برگ 46 گفتار سوم، راز نهانی. اینان چگونه وزیر شده اند؟ چون در گفتار گذشته در میان سخنان خود چند بار یاد از رازهای نهفته کرده، چنین نشاندم که ساعد و هژیر و صدر، دادور و قنلو و مانندگان ایشان رازهایی می‌دارند که ما دانسته ایم ولی روشن نگردانیدیم که آن رازها چیست. همچنین سربسته گذارده و گذشتم. اکنون برای اینکه گفتنی‌ها همه گفته شود و داوری که خواهانش میباشیم هرچه بهتر و درستتر انجام گیرد، در اینجا به بازنمودن آن راز میپردازیم. لیکن باید دانست این زمینه بسیار ارجدار است و این سخنها بی اندازه بزرگ است و من که 10 سال می شود به این رازها پی برده ام، همیشه در حال افسوس گذرانیدم، زیرا از یک سو دیدم زمینه نیست که من این رازها را آشکار آورم و این توده بدبخت را از یک رشته بدخواهی هایی که درباره او به کار می رود آگاه گردانم و از یک سو همیشه بیم داشتم که زمانم به سر آید، زندگانیم پایان یابد، بی آنکه بتوانم پرده از این بدخواهی ها بردارم و بدخواهان را به مردم بشناسانم. اکنون نیز زمینه چنان که بایستی آماده نشده و من ناچار خواهم بود تنها یک روی آن رازها را باز نمایم. با این حال خدا را سپاس می‌گزارم و شادمانم. باید دانست در این کشور سیاست شومی هست که از سالیان بسیار در کار است. یک دسته که رشته کارها را در دست می‌گیرند، کوشش ایشان بر آن است که ایرانیان را از پیشرفت باز داشته نگذارند به پای توده‌های پیشرفته اروپا و آسیا رسند. این توده را در همین حال گرفتاری و بدبختی که هستند نگه دارند. دولت همیشه ناتوان باشد، ناایمنی از کشور برنخیزد، ایلهای کوچنشین به همان حال که هستند باز مانند، اداره همه در هم و بر هم و کارها بسیار سست باشد، مردم همیشه از دولت ناخشنود و از بخت خود گله‌مند بوده دل پر از نومیدی دارند. مجلس مایه ریشخند و دولت در دیده ها بی ارج باشد. ملایان که سرچشمه نادانی و گمراهی مردمند و همیشه مایه نابسامانی می باشند، از نیرو نیفتند. دستگاه های آنان شکوه خود را از دست ندهد. اندیشه های پست زمان مغول و بدآموزی های زهرآلود آن زمان از رواج نیفتد. جبریگری و بی‌پروایی به زندگانی و آلودگی به قلندری و درویشی از مغزها بیرون نرود. روزخوانی و سینه زنی و قمر زنی و زنجیر زنی و شبیه خانی و شبیه سازی و مانند اینها
که بیگانگان نشانه وحشیگری می‌شمارند رواج خود را از دست ندهد. از دانش‌های اروپایی و از اندیشه‌های بلند برخی از اروپاییان جز بهره کمی به این مردم نرسد. یکایک نتوان شمرد. از هر راه که بتوانند این کشور و این توده از پیشرفت باز داشته، بلکه اگر توانند پستر برند. این خواست ایشان است و گروهی با هم یکی شده و دست به هم دادند که این خواست را پیش برند و چون از سالیان دراز رشته حکومت در دست ایشان است، با ایمنی و آسودگی کار خود را انجام می دهند و تا می توانند به کسان دیگری راه نداده نمی گذارند که آنان پیش آیند و هم چشم و هم نبرد اینان باشند. همیشه می جویند و کسانی را که در این بدخواهی با آنان همراه توانند بود پیدا می کنند و آنها را پیش آورده به جایگاهی می رسانند و جوانانی را پرورده و دستگاه خود را نگه می دارند. از 50-60 سال باز دست اینان در رخدادهای تاریخی این کشور در میان بوده و کسانی که در آینده جستجو از تاریخ ایران خواهند کرد باید این را از دیده دور ندارند، وگرنه خود را در برابر چیستانهایی خواهند دید. میدانم خوانندگان، همان خوانندگانی که ما از آنان چشم داوری می‌داریم، خواهند گفت آخر این سیاست از کجا پیدا شده؟ این کسان چه دشمنی با این کشور می‌دارند؟ میگویم بماند آنکه این سیاست از کجا پیدا شده. این خود داستان درازی می‌دارد که ما در اینجا فرصت گفتگو از آن نمی داریم، اما اینکه آنان چه دشمنی با این کشور می‌دارند میباید بگویم. آنان برای همین کار پیش آمده و به جایگاه بلند رسیدند که جز آن نتوانند کرد. آنگاه سود خود را در آلودگی و بیچارگی این توده می‌دانند. آنان کسانی اند که اگر توده چنین درمانده و گرفتار نباشد و مردم چشم باز کرده و سود و زیان خود را دریابند و با یک بینشی به زندگانی پردازند، هیچ یکی از آنان وزیر یا سرلشکر یا رئیس اداره نتوانند بود. این چیزی است که خودشان نیز می‌دانند و این است سود خود را در این می‌بینند که همیشه رشته را در دست دارند و نگذارند این توده از گرفتاری ها رها گردد، نگذارند زندگانی این مردم به راه روشنی افتد. میدانم خواهند خواست که من نامهای آن کسان را ببرم و دلیلهایی که میدارم یاد کنم. میگویم آنان دسته‌ای هستند و من اگر نامهاشان ببرم باید از هر یکی از مردگان و زندگان داستانهایی یاد کنم و این خود به یک کتاب بزرگی نیاز خواهد داشت. راست است که باید چنان کتابی نوشته شود، ولی اکنون در اینجا فرصت آن نیست. این است از دیگران چشم پوشیده به این بحث می کنم که از همان ساعد و هژیر و همراهانشان که به این داوری کشیده شدند یادی کنم و آنان را بشناسانم. میدانم به آقایان خواهد برخورد و اگر نتوانند از هر آزاری به من خودداری نخواهند نمود، ولی چنان که گفتم داستان بسیار بزرگ است و پای بدبختی 20 میلیون مردم ایران در میان است و در چنین داستانی از دشمنی این و آن ترسیدن و گفتنی ها را نگفتن سیاهکاری است. من که این رازها را دانستم، اگر از ترس آزار و زیان ننویسم و توده خود را آگاه نگردانم، گناه من کمتر از گناه بدخواهان نخواهد بود. من اینها را می نویسم آنان پاسخ دهند و از خود دفاع کنند و اگر از راه زورآزمایی در آمدند و به شیوه همیشگی خود فرمانداری نظامی یا شهربانی را به کارهای بیرون از قانون واداشتند، همان خود نشان راستی سخنان ما خواهد بود. آمدیم بر سر دلیل. گمان می کنم هر کسی که اندکی در پیرامون این آقایان و کارهاشان بیندیشند از دلیل خواستن بی نیاز خواهد گردید.
با این حال من نیز به سخنانی میپردازم. نخست ببینیم این آقایان چگونه به وزارت رسیدند. آخر رسیدن به وزارت و نخست وزیری بی همه چیز نتواند بود. در کشورهای پیشرفته اروپا کسی یا باید پیشوای حزب بزرگی باشد و یا خود به کار بزرگی برخاسته جایگاهی در میان توده پیدا کند. مثلا مستر چرچیل در انگلستان و رفیق استالین در شوروی هم پیشوای حزب بودند و هم از هر کدام کارهای تاریخی بزرگی دیده شده. در فرانسه ژنرال دوگل در این جنگ جانفشانی ها نمود و در آینده سررشته‌دار کارهای آن کشور خواهد بود. در کشورهای دیگر نیز کسی بی همه چیز وزیر یا نخست وزیر نتواند بود. باری باید پشتیبانی از پارتی نیرومندی و از دارایی هنگفت و مانند اینها در میان باشد. اکنون ببینیم این آقایان کدام یک از این چیزها را داشتند. همان آقای ساعد را بگیریم. این مرد در این چند ماه همه شناخته دانستیم که بسیار ناتوان و درمانده است. این چیزی است که در پارلمان به رخش گفتند و روزنامه‌ها پیاپی نوشتند. ما می‌پرسیم مردی با این ناتوانی و بی جربزگی از چه راهی به وزارت رسیده؟ آیا پیشوای حزبی بوده؟ کار برجسته‌ای برای ایران انجام داده بود؟ دارایی بسیار می داشته و در این راه پول می ریخته؟ از یک خاندانی بزرگ و به نام شمرده می شده؟ کدام یک از اینها بوده؟ از آقای هژیر سخنرانی. این وزیر جوان ترجمان کنسولخانه شوروی می بود. به یک بار با حقوق گزافی در وزارت دارایی کنتراتش کردند. سپس با حقوق گزافتری در بانک بازرس گردید. سپس به وزارت رسید. آیا این پیشرفت نتیجه چه چیزهایی بوده؟ کدام حزبی پشتیبانی از او نموده؟ کدام کار بزرگ از او سر زده بود؟ کدام پارتی را می داشته؟ یک داستان دیگر که در خور اندیشه است آن است که اینان در هر دوره‌ای بودند و هستند. مثلا همان هژیر و ساعد و دادور و صدر در زمان رضاشاه که دوره دیکتاتوری خوانده می شود می بودند و چون او رفت و دوره دموکراسی پیش آمد باز هستند و می باشند. این کار با سادگی چگونه تواند بود؟ اینان طلسمی می دارند که بدین سان چشم‌بندی می کنند؟ مثلا هنگامی که رضاشاه افتاد و آزادی آغاز گردید، فروغی که نخست وزیر گردید، اگر او مرد ساده‌ای بودی بایستی هیچ یکی از کسانی را که در زمان دیکتاتوری وزیر شده یا در سرکارهای بزرگ بودند به کار نیاورد. پس چه شد که همه وزیران را از همان کسان برگزید؟ آیا این کار طبیعی است؟ آیا این با قواعد روانشناسی راست می آید؟ آیا شما می توانید ماده این داستان را در یکی از کشورهای اروپایی نیز پیدا کنید؟ زمانی که درباره تاریخ مشروطه به جستجوهایی پرداخته بودم، یکی از دشواری‌ها در برابر من همین داستان بود. زیرا می دیدم یک دسته همیشه در کار بودند. در زمان مظفرالدین شاه پیرامون او را داشتند. هنگامی که جنبش آغاز شد کمترین گرایشی از خود به آن نشان ندادند. با این حال همان که دستگاه مشروطه چیده شد اینان گرد آن را فرا گرفته و رشته کارها را در دست گرفتند. سپس که محمد علی میرزا مشروطه را برانداخته یکسره به نزد او رفتند و باز در کار او بودند. سپس که محمد علی میرزا برافتاده باز به مشروطه بازگشتند. با خود می گفتم این چه رازی است؟ این چه رازی داشته است؟ گرفتم که آنان مردان خونسردی و خیره رویی می بودند و از بهارستان به باغشاه رفته و از باغشاه به بهارستان می آمدند و شرمی به خود راه نمی دادند. آخر مردم چه می گفتند؟ آن روزی که نیروی آزادی تهران را بگشاد، در میان ایشان مردان با فهم و کاردان از سردار اسعد و پسرش سردار بهادر و یفرم خان و میرزا علی محمد خان تربیت و حیدر علی مغلو و دیگران بسیار می بودند. چگونه شد که این دو رویان را پذیرفتند؟
این قاعده طبیعی است. در کشوری که شورش رخ داد و دستگاه خودکامگی استبداد به هم خورد، کسانی که پیش از آن به روی کار می بودند نه خود آنان مانند و نه مردم گذارند که بمانند. پس چه شد که در ایران این قاعده طبیعی به هم خورد؟ می دیدم در آن شورش و جنگ و خونریزی که چند سال در ایران پیش رفت، از میان توده مردان شایسته و کاردانی برخاستند که کارهای تاریخی بزرگی کردند، ولی هیچ یکی وزیر نشدند و همان درباریان پیشین ماندند و وزارت را نیز آنان گرفتند. اینها چیزهایی است که باید اندیشید و پی به راز کارها برد. در زمان رضاشاه نیز داستانهای شگفتی بوده که من اینک یکی را به گواهی می آورم. بسیار پرهیز داشتم از آن که نامی از مردگان برم، ولی چون گواه نیکی به گفتگوی ماست باید یاد کنم. من شنیده بودم رضاشاه از داور بسیار بدش می آید و دشنامهای زشتی در روبرو به او و در پشت او به او می گوید. روزی هم مشاورالملک گفت اعلیحضرت چشم دیدن داور را ندارد، فحش‌های بسیار به او می دهد. در همان روزها نوشته‌ای هم از شاه به دست من افتاد که از داور بدنویسی بسیار کرده بود. گذشته از همه اینها، روزی که داور خودکشی کرد، روزنامه‌ها به مرگ او افسوس‌ها خوردند و او را یکی از رجال وطن پرست ایران ستودند. رضاشاه از اینها بدش آمده بود که از فردا شهربانی از روزنامه‌ها جلو گرفت. من شنیدم شبی که داور خود را کشت و فردا او را شسته به مسجد سپهسالار گذاردند که روز دیگری با شکوه رسمی به شهر ری برده به خاک سپارند، روز دیگر که شد همه وزیران و نمایندگان مجلس با رختهای رسمی در اتومبیل‌های خود را به آنجا رسانیدند. از آن سوی مختاری رئیس شهربانی به عادت هر روزه بامداد به نزد شاه رفته بود. شاه روزنامه ها را به سر او زده با پرخاش میگوید اینها را چرا نوشتند؟ کجا این مردی که وطن پرست بود؟ این خائن وطنش بود؟ مختاری نایستاده باز میگردد و هنگامی میرسد که جنازه را از مسجد بیرون آورده اتومبیل ها میخواستند راه بیفتند. به گوش کسانی میرساند که شاه چه گفته و چگونه ناخشنودی نموده. از همانجا بسیاری از اتومبیل ها باز میگردند. ببینید چه داستان شگفتی است. رضاشاه که داور را دشمن می‌داشته و او را خائن وطنش می‌دانسته، چرا 13 سال به او وزارت داده و آن توانایی را به دستش سپرده؟ پاسخ همه این پرسش‌ها آن است که گفتیم اینان دسته بزرگی هستند و ریشه نیرومندی می‌دارند و همه به هم بسته‌اند. تنها وزیران نیستند. هر کدام پیروان و وابستگان بسیاری می‌دارند. این است در استبداد می بودند، در مشروطه می بودند، در زمان محمد علی میرزا می بودند، در زمان رضا شاه می بودند، در دوره دموکراسی هم هستند. اگر ریشه‌شان نکنیم همیشه خواهند بود. پانوشت برگ 55 کسروی وکیل تسخیری رکنالدین مختار یا مختاری در دادگاه متهمان شهربانی پس از برافتادن رضاشاه بود و چه بسا به این گونه آگاهی‌ها تنها او دست یافت. نگاه شود کتاب دفاعیات کسروی از سرپاس مختاری و پزشک احمدی. پایان این فایل در برگ 55. نسک خانه گویای آوای بوف تقدیم می کند. نام نسک دادگاه. نویسنده احمد کسروی. فایل 5 برگ 55. avayaboof.com در زمان رضاشاه اینان نیروی خود را می داشتند و چیره می بودند.
راست است که در برابر او ایستادگی نمیتوانستند نمود، ولی رضاشاه نمیتوانست اینان را برکنار گرداند و وزیران دیگری بیاورد. اینکه روزنامه ها رضاشاه را دیکتاتور مینامند و چنین میدانند که همه اختیار در دست او می بوده و وزیران را هم او می آورده و می برده، از ناآگاهی ایشان است. شاید بسیاری از خوانندگان در یاد دارند که در محاکمه پزشک احمدی، نویسنده که یکی از وکیلان می بودم، داستانهایی گفتم. از جمله این را گفتم: روزی که مجسمه ایستگاه راهن گشایش می یافته، یا روزی که رضاشاه به دیدن آن مجسمه رفته بوده، یکی از حاضران شاه را با لقب انوشیروان می‌خواند. به آن مناسبت رضاشاه رو به اسفندیاری رئیس مجلس گردانیده میگوید: آیا من عادل‌ترم یا انوشیروان؟ اسفندیاری شرحی آغاز می‌کند: اعلیحضرت، عدالت انوشیروان یک شهرتی بوده، عدالت اعلیحضرت واقعی است. رضاشاه سخن او را بریده میگوید: نه، گفتگو در آن است که انوشیروان با وزیری همچون بزرگمهر عدالت میکرد. من با شماها عدالت میکنم. یک دشنام زشتی به زبان میآورد. پیداست که رضاشاه اینان را بدخواه کشور می شناخته و دشمن می داشته، ولی ناچار بوده که نگاهشان دارد. شنیدنی است که چند ماه پیش با یکی از دوستان ساعد که از قفقاز او را می شناسد و با من نیز آشناست، با هم نشسته گفتگو می کردیم. سخن از ساعد به میان آمد و او چنین گفت: ساعد آدم نیکی است. سپس به ستایش‌هایش پرداخته چنین گفت: خیلی هم دیپلمات است. خودش میگفت در قضیه شهریور 1320 که اختلاف با متفقین رخ داد، من در مسکو با اولیای دولت شوروی گفتگو کرده قضیه را با وجهی رضایت بخش حل کرده بودم، ولی افسوس که نتوانستم به موقع به تهران برسم. از این سخن آن آشنا دانستم که این روسیاهان گاهی که فرصت به دست آورند از خودستایی نیز باکی ندارند. کار به جایی رسیده که ساعد درمانده نیز از نیکیهای خود به این کشور سخن میراند و منت میگذارد. گفتم: شما بسیار خامید. همان بیرون کارها را میبینید و از رازهای درون آگاه نیستید. شما پیش آمد شهریور را چسان شناخته اید؟ درباره‌اش چه باوری پیدا کرده اید؟ گفت: قضیه که معلوم بود متفقین از ما راه خواستند. رضاشاه دیکتاتور مغروری بود و مخالفت کرد و کار به جنگ کشید و آن اتفاقات رخ داد. گفتم: آری، بیرون کار همین بود. روزنامه ها نیز همین را می نویسند و همه گناهان را به گردن رضاشاه می اندازند. ولی آیا درون کار نیز چنین بوده؟ من نمی گویم که از درون این کارها آگاهم و رازهایی را می دانم. من نیز همچون دیگران از دور تماشا کرده جز رویه بیرونی کارها را ندیدم، ولی برخی آگاهی ها از پیش در نزد من بوده است. آنگاه همچون دیگران نبوده، اندیشه نیز به کار بردم. در سال 1320 که آلمان ها به خاک شوروی حمله کردند، همه دانستیم که جنگ به جایی رسیده و رویه‌ای به خود گرفته که متفقین راهی برای خود از این کشور باز خواهند کرد و هیچ قانونی یا پیمانی جلوی ایشان را نخواهد گرفت. در جایی که
آلمان روز روشن قانونها و پیمانها را زیر پا گذارده مرزهای آن همه دولتهای آبرومندتر و نیرومندتر از ایران را شکسته بود، چه جا داشت که روس و انگلیس در چنان هنگام سختی در بند بی‌طرفی ما باشند و از پیشرفت کار خود چشم پوشند. این را همه می دانستیم و باز می دانستیم که دولت ایران از هیچ باره تاب جنگ با یکی از دولت‌های بزرگ را ندارد، چه رسد به آنکه دولت‌های بزرگی همچون روس و انگلیس دست به هم دهند. اینها چیزهایی بود که همه می دانستند و از 1-2 هفته پیش در همه جا گفتگو می شد. آیا می توان پنداشت که رضاشاه اینها را نمی دانست؟ آیا رضاشاه تا این اندازه خام و نادان می بود؟ گرفتم که فریب پیشرفت‌های آلمان را خورده و در نهان به آنها گرایشی پیدا کرده بود که این را به آسانی باور نتوان کرد. آیا نمی دانست که آلمان‌ها از ایران دورند و هیچ گونه کمکی نتوانند کرد؟ گفت این گفته ها راست است، ولی ما که دیدیم اختیار در دست او بود و بی جهت کار را با متفقین به جنگ رسانید. گفتم نکته همان است که اختیارش در دست او می بود یا نه؟ راستی آن است که نمی بود. آری او شاه می بود و همه مردم او را اختیاردار می شناختند، ولی گروهی نیز از وزیران و سرلشکران و دیگران می بودند که خود دستبندی دیگری می داشتند و چندان حسابی از او نمی بردند. این خود رازی است و داستان درازی می دارد. در اینجا همین اندازه باید گفت که آنچه مردم درباره رضاشاه و کارهای او فهمیده اند چندان راست نیست. درباره پیش آمد شهریور ماه آنچه من دانستم آن است که در روزهای آخر که اندیشه متفقین درباره ایران دانسته شده و این وزیران و دستبندی‌های آنها فهمیده بودند که به زودی دوره رضاشاه پایان خواهد گرفت، به یک بار چیره گردیده اختیار او را بسیار کم گردانیده بودند. میخواهم بگویم رشته کارها را خود به دست گرفته بودند. در آن روز جای گفتگو نمی بود که ایران باید با متفقین به کنار آید و درخواست آنان را پذیرفته و با بستن پیمانی راه کشور را به روی آنان باز گذارد. کار بایستی بشود و جای گفتگو نمی بود. چیزی که هست آن دسته خواستند شاهکاری از خود نشان دهند و به سیاست بدخواهانه کهن خود خدمتی کنند. به این معنی خواستند که سپاه کوچک و ناآماده ایران را با سپاهیان آماده و نیرومند متفقین روبرو گردانند و اینان را به دم چک آنان دهند که سپاه ایران به یک بار آبرویش رود و زحمتهای 20 ساله رضاشاه هدر گردد. متفقین که بایستی به ایران بیایند باری این کار را نیز در آن میان انجام گیرد. شما خواهید پرسید من اینها را از کجا دانستم؟ چیزی که پا در میانش نداشتم از دور چگونه به دست آوردم؟ میگویم بسیاری چیزهاست که ما از دور توانیم آنها را بیش یا کم دانست. ما در عدلیه از راه جستجو می توانیم جرمهایی را که رو داده نادیده پیدا کنیم و بزهکاران را شناخته به کیفر رسانیم. در این داستان نیز دلیل‌هایی هست که من خواهم توانست برخی از آنها را با شما به گفتگو گذارم. نخست ما به آن جنگ چه عنوانی دهیم؟ امروز در دانشکده‌ها درس روانشناسی به جوانان می آموزند و ما نیک می دانیم که در هر کاری تا یک خواستی نباشد
کسی به آن نتواند برخاست. شما بگویید خواست رضا شاه از آن جنگ چه بوده؟ دوباره میگویم این باور نکردنی است که رضا شاه زیان چنان جنگی را ندانسته باشد. ما ناچاریم که یا بگوییم رضا شاه دیوانه بوده است که به چنان کاری برخاسته و یا بگوییم خواستش رسوا گردانیدن سپاه یا ارتش ایران بوده. چون هیچ یکی از اینها درباره او راست نیست، ما ناچاریم به وزیران بدگمان باشیم و زمینه آن جنگ را از ایشان دانیم و چون آگاهی های دیگری از بدخواهی های ایشان به این کشور در دست است، به آسانی توانیم پذیرفت که این کار ایشان بوده است. در یکی از روزنامه ها دیدم که از زبان منصور و آمری که نخست وزیر و وزیر خارجه آن روز می بودند چیزهایی می نویسند در این زمینه که چون متفقین درخواست راه از ایران کردند، آنان به شاه آگاهی داده و شاه از خیره‌سری نپذیرفته. این سخنان را به خبرنگاران روزنامه ها می گویند. آنان نیز باور کرده و چند ریشخندی از خود به رضا شاه افزوده و در روزنامه ها به چاپ می رسانند. ولی باید از آنان پرسید مگر شما ناچار می بودید که زیر دست دیکتاتور کار کنید؟ ناچار می بودید که همیشه وزیر باشید؟ مگر نمی توانستید پی کار دیگری بروید؟ زمانهای دیگر بماند، در آن هنگام که می دیدید چنین پیش آمد بیمنگیزی برای کشور رو می آورد، چرا کناره نجستید؟ اگر شما کناره می جستید بیش از این چه زیانی توانستی داشت که چند روزی در زندان بمانید؟ آیا چند روز زندان بودن شما بهتر بود یا کشته شدن آن همه جوانان و ریخته شدن آبروی کشور؟ اکنون شما بیندیشید، آیا این نامردان بدخواه این کشور و توده نبودند؟ اگر اینان اندیشه های بدخواهانه‌ای در سر نمی داشتند و راست می گویند که گفتند و رضا شاه نپذیرفته، چرا بایستی از وزارت دست بر ندارند؟ دوم، اگر دولت راستی را می خواست جنگ کند، بایستی از هنگامی که این گفتگو به میان آمده بود به آمادگی ها پردازد و به آذربایجان و خوزستان و دیگر جاها توپ و تانک و سرباز بفرستد و مرزها را استوار سازد و به سرلشکران دستورها فرستد و از هر باره آماده و بیدار باشد و توده را نیز به آمادگی و بیداری وادارد. در حالی که دیده شد که هیچ پروایی نمی نمودند و تکانی به خود نمی دادند، تا ساعتی که سپاهیان دو دولت از شمال و جنوب مرز را شکستند و دولت به آن بس کرد که دستور جنگ و ایستادگی دهد، بی آنکه پشتیبانی نماید و افسار فرستد، بلکه همان که دانست در همه جا جنگ در گرفته و سپاهیان گرفتار شده‌اند، برای آنکه دل شکستهشان گرداند و دست و پایشان ببندد، از دادن پاسخ به پرسش‌های ایشان خودداری کرد. سپس نیز دستور متارکه فرستاد. خدا می‌داند که در آن یکی دو روز چه جنایت‌هایی در وزارت جنگ روی داده است. در هر کجا سرلشکران و برخی فرماندهان که خود از همان دسته بدخواه، یا بهتر بگویم از کمپانی خیانت می بودند، زیرکانه سپاهیان بدبخت و افسران خام زیردست خود را به جلو فرستاده به دم چک دادند و خودشان با پیرامونیانی رو به گریز آورده جان به در بردند.
سپس هم دیده شد که همان سرلشکران و افسران پس نهاد به تهران آمدند و کسی از آنان به بازخواست نپرداخت، بلکه به همهشان کار دادند، در حالی که افسران غیرتمندی که به جنگ ایستاده و گزندها دیده بودند بیکار ماندند. اگر های و هوی روزنامه ها نبودی، بیگمان به سرلشکر معینی و سرلشکر محتشمی و سرتیپ قادری و دیگران که زیر دستان را گذارده و گریخته بودند نه تنها کار، ترفیع نیز دادندی. روزنامه ها آن همه هیاهو کردند، وزارت جنگ یکی را به محاکمه نکشید و آشکاره پشتیبانی از آنان نشان داد. سوم، ما در تهران می بودیم و با چشم خود دیدیم که ستاد ارتش برای ترسانیدن مردم و دل شکست گردانیدن سپاهیان خبرهای دروغی می پراکند. مثلا روزی آگهی پراکندند که آگهی خطر هوایی در شب با خاموش شدن چراغ‌های برق داده می شود و شب بی آنکه هواپیمایی بالای سر تهران بیاید چراغ‌ها را خاموش گردانیده مردم را به ترس انداختند. باز ما دیدیم که دولت انبارهای خاربار را بست و نایابی زورکی در تهران پدید آورد. به اتوبوس‌ها بنزین نداد و آمد و شد را بست. از هر راه مردم را به فشار و ترس انداخت. باز ما دیدیم که روز نخست جنگ یک هواپیمای انگلیسی آمد و بالا سر تهران از پایین پرید و کاغذها فرو ریخت و شلیکی به آن نشد. شگفت‌تر آن بود که دولتی که می جنگید و نمی خواست گردن به درخواست همسایگان بگذارد، در همان روزهای جنگ در روزنامه‌های خود چنین خبری را به چاپ رسانید. خبرگزاری انگلیس خبر می دهد ارتش ایران ساز و برگی بدی دارد و تصور نمی رود مقاومتی نماید. گویا می خواست با پراکندن این خبر روحیه ارتش خود را تقویت نماید. همبستگی‌های سیاسی ما با دولت‌های روس و انگلیس به حال خود مانده، نمایندگان سیاسی در جاهای خود می نشستند و با این حال سپاه بی پشتیبان ما در دم چک دسته های سپاهیان آن دولت‌ها به خود می غلتید. چهارم، یک داستان رسواتر آن بود که روز 4 یا 5 جنگ دیده شد که سربازان وظیفه را کفش و رختشان کنده با یک حال بدی از سربازخانه بیرون ریختند که گمان می کنم کمتر کسی در تهران آن روز اندوهبار را فراموش کرده است. و سپس که در میانه سرتیپ نخچوان و سرلشکر زرقامی در روزنامه ها کشاکش در گرفت و خودشان کمی از رازهای نهان را بیرون ریختند، دانسته شد که این رفتار سر و پا پستی و خیانت از آن 2 تن سر زده و گفته شده که رضا شاه چون آگاهی یافته همان روز به وزارت جنگ رفته و چنین خواسته که سرتیپ نخچوان را کتک زند و به دستور او بوده که دوباره سربازها را بازگردانیدند. کوتاه سخن، این بیگمان است که خواست دولت از آن جنگ بسیار بیخردانه و نابجا جز رسواگردانیدن ایران و سپاه ایران و افسودن به نومیدی ایرانیان نبوده. در این باره جای گفتگو نیست. گفتگو در آن است که آیا این خیانت و بدخواهی از رضا شاه سر زده یا از وزیران. این را باید اندیشیم و بدانیم. چنان که گفتیم چنین گمانی به رضا شاه
بسیار دور است، زیرا رضا شاه با بدیهایی که داشته و همه ما آنها را می‌دانیم چنین کسی نمی بوده که به رسوایی و بدنامی ایران بکوشد. رضا شاه 20 سال رنج برده یک سپاه آماده گردانیده بود که به آن می نازید و به خود می بالید. پس این باور نکردنی است که او این بدخواهی را کرده و به رسوا گردانیدن همان سپاه کوشیده باشد. بیگمان این بدخواهی کار همان وزیران و سرلشکران و همدستان ایشان بوده و هست. گذشته از دلیل‌های دیگر، ما فراموش نکرده ایم که در سال 1290 که دولت استبدادی روس اولتیماتوم به ایران داده بود، همین دسته بدخواه ماننده همین نیرنگ را بر سر مجاهدان و آزادی خواهان نیز آوردند. دولت روس اولتیماتوم داد و 20 روز در سراسر ایران نمایش‌های غیرتمندانه داده میشد و آواز یا مرگ یا استقلال از هر گوشه به گوشها می رسید و خونها را به جوش می آورد. در آن 20 روز دولت نگفت شما با روس جنگ نتوانید کرد و از جوشش خونها جلو نگرفت، ولی چون روزی رسید که در تبریز و گیلان جنگ در گرفت، دولت به جای آنکه به مجاهدان کمک رساند و افزار فرستد و یا به نمایندگان سیاسی روس و انگلیس فشار آورده جلوگیری از خونریزی سالدادها و قزاق کند، تنها کاری که کرد این بود که پیاپی تلگراف فرستاد مبادا ایستادگی کنید، مبادا جنگ کنید. و پیداست که خواستش بستن بازوهای مجاهدان و به دست سالداد و قزاق دادن ایشان بود. پانوشت برگ 62. سالداد و قزاق هر دو نامهای روسی برای سرباز است، لیکن در ایران به سربازانی که سرکردگان روس آموزش می‌دادند نیز قزاق گفته میشد. به یاری فرهنگ دهخدا. بازگشت به متن. همه دانستند که وزیران بدخواه می‌خواستند مجاهدان را به دم چک روس دهند و آنها را نابود گردانند و سپس مشروطه را از میان برند. چنان که پس از آن داستان مجلس را نیز بستند. باز فراموش نکرده ایم که بار دیگر در زمان جنگ جهانگیر گذشته ماننده این نیرنگ را به سر دموکرات ها آوردند. دموکرات ها که دسته تندرویی می بودند و درباره کشور و توده غیرت بسیار از خود نشان دادند، دولت یا همان وزیران بدخواه نقشه کوچ را کشیدند که بدانسان همه آزادی خواهان و دسته های ژاندارم را به بیابان انداخته با دسته های قزاق روسی که با فراوانی در ایران می بودند دچار جنگ گردانیدند. در آغاز کار برای آنکه آزادی خواهان و ژاندارم ها را نیز برانگیزند گفته میشد که شاه نیز از تهران بیرون خواهد رفت. وزیران نیز همراهی نموده پایتخت را به اصفهان خواهند کشید. لیکن همه اینها نیرنگ می بود که همان که آزادی خواهان را تکان دادند و شد و آنچه بایستی بشود. نه شاه از تهران تکان خورد و نه مستوفی الممالک و کابینش یادی از کوچیدن کردند. پانوشت برگ 63. کسانی اگر می‌خواهند از داستان جنگ روس و مجاهدان و از پیش آمد کوچ دموکرات ها آگاه گردند
بخش‌های 4 و 5 تاریخ 18 ساله را ببینند. بازگشت به متن. این گفتگو را با آن آشنا داشتم و چون گواه نیکی به سخن ماست در اینجا یاد کردم. آنگاه خواستم دانسته شود که این بدخواهان اگر پایش بیفتد از خودستایی و رجز خوانی نیز باز نمیستند. ساعد مراقعی درمانده که در این چند ماه همه او را شناخته‌اند در نزد دوستانش افسانه سرایی می کند که در پیش آمد شهریور 1320 او کار را از راه دیپلماسی به نتیجه نیکی رسانیده بوده، ولی افسوس که دیر رسیده. برگ 64 گفتار 4. یک دلیل روشن دیگر. چرا آشکار توده را به پس میبرند؟ یک دلیل بسیار روشن دیگر به آنکه در ایران سیاست شومی برای بازداشتن این کشور از پیشرفت و سرگردان و درمانده نگاه داشتن توده در کار است، داستان این 3 سال اخیر است. سالهای بین 1320 تا 23 که همه از آن آگاهیم. همه می‌دانیم رضا شاه با بدیهایی که می‌داشت به نیکی‌هایی کوشیده در زمان او چند رشته کار سودمند بزرگی انجام گرفته بود. یک سپاه به سامانی پدید آمده، کشور آسوده و ایمن گردیده، خانخانی برافتاده، ایلهای بیابانگر تاراجگر دیه نشین تخت قاپو شده، ملاها از نیرو افتاده، زنها از چادر و روبن بیرون آمده، غمه زنی و زنجیر زنی از میان رفته، گل مولاها و درویشها از بازار و خیابان پا کشیده. اینها چند رشته کارهای سودمندی است که انجام یافته بود. کسی نخواهد توانست نیکی اینها را انکار کند. وزیرانی که پس از برافتادن رضا شاه بر روی کار آمدند بایستی اینها را نگه دارند و کمیهای آنها را جبران کنند، ولی ما با چشم خود دیدیم که آنان با 100 بیباکی همه آنها را به هم زدند و آشکاره از میان بردند. سپاه یا ارتش را با آن نیرنگ شاهکار خود که یادش کردیم رسوا گردانیدند و به هم زدند. باز با همان نیرنگ شاهکار ایمنی کشور را از میان بردند و در همه جا گردنکشان و یاغیان پدید آوردند. برخی از فرماندهان که باید گفت از همدستان این کمپانی خیانت بوده اند، برای آنکه به سیاست شوم هرچه بهتر پیش رفته‌اند به یک بی‌ناموسی فراموش نشدنی برخاستند و آن اینکه هنگام گریز تفنگ و 60 تیر و فشنگ و گلوله را در کوه‌ها و دره‌ها ریختند که به دست تاراجگران و راهزنان بیفتد و با نیروی بیشتر به دزدی و تاراجگری برخیزند. چنین بی‌ناموسی را کردند و تاکنون وزارت جنگ و ستاد ارتش به بازخواستی از ایشان بر نخاست. فروغی آن مرد بدخواه کهنه‌کار که پس از 3 شهریور
نخستین کابینه را او پدید آورد، چون در کار خود استوار گردید، گام نخستش در راه سیاست شوم آن بود که گردنکشان ایلها را که در زمان رضاشاه کوچانیده و در شهرهایی نشیمن داده بودند به سر جایشان بازگردانید که بروند و نافرمانی و یاغیگری آغازند. گام دومش این بود که برای بازگشتن ملایان و روزخوانان و زنجیر زنان و قمع زنان و گل مولاها زمینه چیده، در نشست نخستی که روزنامه نویسان را پذیرفته بود چنین گفت: باید به مسئله دین هم اهمیت داد. در 20 سال گذشته یکی هم دین از میان رفت. نزدیک به این سخنانی گفت که از فردای آن روز برخی از روزنامه‌های مزدور به مقاله نویسی از دین برخاستند. در همان روزها بود که برای رادیوی ایران که افزاری در راه آن سیاست شوم شده بود، آخوند یاوه‌گویی را مزدور گرفتند. بهتر است ما آن سخن فروغی را بشکافیم و به راز درون آن پی ببریم. دین در میان ایرانیان چیست؟ چه چیزهایی است که در این کشور دین شناخته می شود؟ همه می دانیم که دین در ایران پیروی از ملایان کردن است، روزخوانی برپا گردانیدن، در ماه‌های محرم و صفر دسته های زنجیر زن و قمع زن راه انداختن، به زیارت کربلا و مشهد رفتن، لاشه های گندیده مردگان را بار کردن و به قم و نجف فرستادن و اگر یک گام بالاتر بگذاریم دولت را غاصب شناختن، مالیات را حرام دانستن، از نظام وظیفه گریختن، به قانونها نافرمانی نمودن است. آری، دین در ایران این هاست. این چیزی است که همه می‌دانیم. فروغی نیز خواستش اینها می بود. در زمان رضاشاه نیز تنها از این بازیچه های بیخردانه جلوگیری می شد، وگرنه از نماز و روزه و مسجد و کارهای دیگر که جلوگیری نمی شد. فروغی می خواست همان بازیچه های ریشخند آور بازگردد و سخنش معنایی جز این نیز نمی داشت. این هم دیدیم که همانها را بازگردانیدند و خواست خود را پیش بردند. پایان این فایل در برگ 66. نسک‌خانه گویای آوای بوف تقدیم می کند. نام کتاب دادگاه، نویسنده احمد کسروی، فایل 6 از برگ 66. avayabooth.com شنیدنی‌تر آنکه ملایان در آغاز کار گمان نمی بردند که باز میدان یابند و به میدانداری پردازند و در چنین اندیشه‌ای نمی بودند. به گفته خودشان دوره روحانیت را خاتمه یافته می پنداشتند. ولی دولت، یا بهتر گویم فروغی و همدستان او، به ایشان فهمانیدند. این بود آنان که رخت دیگر گردانیده بودند دوباره به عمامه و عبا بازگشتند. آنان که به گوشه خزیده بودند بیرون آمدند.
بار دیگر با قانونها و دانشها و همه نیکیها نبرد آغاز کردند. بار دیگر آخوند بچه‌ها و سید بچه‌ها که چغاله گدایی و مفتخری هستند در خیابانها پدیدار شدند. آقای حسین رضوی که او را آیت الله حسین قمی هم خوانده‌اند، که در پیشامد رفع حجاب به تهران آمده بود تا رضاشاه را ببیند و از او خواهشی درباره برداشته شدن حجاب کند و رضاشاه پروایی نکرد و به نزد خود راه نداد و او نیز ایران را بگذاشت و به نجف رفت، در این هنگام شنیده شد که به ایران می آید. رادیوی ایران، آن دستگاه شوم که در دست کمپانی خیانت افزار برنده گردیده تا مرز ایران به پیشواز او شتافت، گیومه باز، حضرت آیت الله با ملتزمین حضور از مرز ایران گذشته وارد قصر شیرین شدند. حضرت آیت الله وارد کرمانشاه شدند. اهالی با تجلیل بسیار پیشواز کردند. گیومه بسته. بدین سان به جلوی آقا افتاد و گام به گام او را پیش آورد تا با تجلیل و تعظیم مؤمنین و علاقه‌مندان به دین به تهران رسانید. تو گویی آقا قهرمان استالینگراد بوده و از جنگ فیروزمندانه باز می‌گردد که رادیوی ایران بدین سان خودکشی می‌کند و راه برای او باز می‌نماید. کسی نپرسید آمدن و رفتن یک مجتهد چه تواند بود و چه سودی از آن برای مردم بدبخت به دست تواند آمد که رادیوی ایران تا این اندازه به آن می پردازد. آری، آمدن آقا یک سود توانستی داشت و آن اینکه حاج مقدس و مشتی نمازخان بازار که در این چند سال جنگ فرصت یافته با انبارداری و گران فروشی هزارها خانوار را دچار بدبختی گردانیده بودند، هزارها مردان و زنان را بیخ دیوارنشین ساخته و خود میلیونها پول انداخته بودند، به نزد آقا بشتابند و با پرداختن سهم امام و رد مظالم به یک بار خود را پاک گردانند و هیچ گونه ناآسودگی در دلهاشان نماند. پانوشته برگ 67. بخشی از 5:1 یا خمس مال مسلمان را گویند. خمس نیز در قرآن در یک جا بیشتر نیامده. آیه 41 سوره انفال که در آن سخن از 1/5 غنیمت ها آمده است و آن را سهم خدا و پیامبر و بینوایان و مستمدان و ذیل قربا گفته است. این واژه آخری را خویشاوندان معنی کردند. ملایان دست به گزارش داخل پرانتز تعبیل یازیده گفتند خواست از آن امامان و خواست از غنیمت هر گونه سودی و خواست از یتیمان و مستمدان هم نبوده، تنها سیدان می باشند و چون خود را جانشین امام نامیدند آن را سهم خودشان می گیرند. رد مظالم پول یا داراکی مالی که به یک ملایی می پردازند تا داراکی را که به ناحق از کسی گرفتند از گردنشان برداشته شود. بازگشت به متن و این بود به هر شهری که آقا رسید اینان به پیشوازش شتافتند و چک‌های بانک و بسته‌های اسکناس به آقا رسانیدند و بدین سان خود را دلاسوده گردانیدند. ما تنها این را میپنداشتیم ولی دیده شد داستان به آن سادگی نیست. خواست دیگری بزرگتر از آن در میان است. زنان ایران باید دوباره به چادر و روبند بازگردند. چادر و روبند زنها که مایه ریشخند همه جهانیان بوده و پس از کوشش‌های بسیاری از سوی آزادیخواهان در زمان رضاشاه برداشته شده بود، کمپانی خیانت این را نمیپسندید
نمیپسندید که زنهای ایران همپایه زنان جهان باشند و با روی باز بیرون آیند. این بود همان که رضا شاه افتاد. وزیران ما یکی از کارهاشان آن بود که جلوی سختگیری را گرفتند و برخی ملایان را واداشتند که در این مسجد و آن منبر سخن از حرمت رفع حجاب رانند، ولی اینها کاری از پیش نبرده بیش از آن نتیجه نداد که برخی پیر زنان از جهان برگشته چادر به سر کردند و گاهی در خیابانها پدیدار شدند. این اندازه بس نمی بود. بایستی چاره دیگر کنند. بایستی تکان بزرگی دهند که باری بیشتر زنان به چادر و روبند و بلکه به چاقچور نیز بازگردند و بازمانده نیز از ترس ریشخند و دشنام دادند بیرون نتوانند آمد. چاقچور شلوار گشاد و بلند زنانه که از کف پا تا کمر را می پوشاند. واژه‌نامه معین. بازگشت به متن. بایستی آقا حسین رضوی قهرمان رفع حجاب را با آن زمینه سازی های رادیو به ایران آورند که با دست او این کارها انجام گیرد. پانوشت برگ 68 در پیشگفتار کتاب انگیزیسیون که پس از کشته شدن کسروی فراهم شده، سندهایی درباره خیانتکاری کابینه‌های پس از شهریور 20 در زمینه بازگردانیدن ملایان و حجاب گرد آورده شده که همه نشان دهنده همدستی کمپانی خیانت و ارتجاع می باشد. بازگشت به متن. این بود آقا که آمد دیده شد با یک لحن رسمی درخواستهایی از دولت کرد و دولت نیز در نشست رسمی خود آن را به گفتگو گذاشت و درخواستهای آقا را که یکی از آنها آزاد بودن زنان در رو گرفتن و دیگری بازگشتن اوقاف به خورندگان پیشین بود پذیرفت. سپس چیز دیگری که دیده شد آن بود که با انگیزش همان کمپانی خیانت بلکه با سرمایه آن برای ملایان روزنامه بنیاد نهاده شد. جوانی که میگویند در لندن پرورش یافته و خودش و خانوادهش زندگانی اروپایی می‌دارند، روزنامه‌ای برای ملایان بنیاد نهاد و این روزنامه از گام نخست یکی از خواستهای خود بازگردانیدن چادر و روبند گردانید. پیاپی گفتارها نوشت که هنوز هم می نویسد. باز دیده شد که دولت در اداره رادیو دستگاهی به نام تبلیغات دینی برپا گردانیده به کسانی از مردان تیر مغز ماهانه داد که بنشینند و گفتارهای سر و پا یاوه و بدخواهی نویسند و به آن روزنامه و ماننده های آن بفرستند. اکنون ما از ساعد و هجیر میپرسیم این کارها بهر چه بوده؟ در این 3 سال شما در همه کابینه ها وزیر بوده، در همه این خیانت ها دست داشته اید و میباید به پرسش های ما پاسخ دهید. شما چرا خواستید که خانخانی به این کشور بازگردد؟ همه چیز بماند. داستان محمد رشید چه بوده؟ چرا بایستی دولت یک گوشه از کشور را جدا گردانیده به دست یک گردنکش دهد و ماهانه 20,000 تومان نیز باج سبیل پردازد؟ آیا دولت ایران تا این اندازه ناتوان است که جلوی محمد رشید را هم نمیتواند گرفت؟ پس چرا در زمان رضا شاه یکی از گردنکشان باز نمانده بود؟ چرا در آن زمان دولت میتوانست ایمنی و استقلال کشور را نگه دارد و در زمان شما نتوانست؟
مگر شما نبودید که گردنکشانی که در پیش آمده آشوب شهریور برخاسته بودند و خونها ریختند و تاراجها کردند، یکی را دنبال نکردید و به یکی کیفر ندادید، بلکه برای برانگیختن گردنکشان به هر یکی از آنها مهربانی نمودید. مگر ما کارهای شما را فراموش کرده ایم؟ پانوشت برگ 69 برای آگاهی‌های بیشتر از این گردنکشان خونریز و رفتار دولت با ایشان گفتارهای پرچم دیده شود. بازگشت به متن. امیر عشایر خلخالی که یکی از گردنکشان بسیار به نام ایران می بود، در زمان رضاشاه خود او را به دار کشید و فرزندانش را به تبریز و دیگر جاها آورده بودند، ولی شما به پسرش بخشداری خلخال دادید که برود و دستگاه پدرش را دوباره درچیند. شما چه پافشاری داشتید که ملایان دوباره چیره گردند و به جان این توده بیفتند؟ چه پافشاری داشتید که سینه زن و زنجیر زن و غم زن را که دستاویز در دست بیگانگان شده بود و این توده را وحشی می‌خوانند در نیابید؟ فروغی نام دین میبرد، در حالی که خودش از بیدین ترین کسان می بود. نمیگویم نماز نمیخواند و روزه نمیگرفت و با آن دارایی هنگفت به مکه نرفته بود. اینها چیزهای کوچکی است. میگویم کمترین نشانی از نیکخواهی و دلسوزی به مردم در دل این جودزاده نمی بود. یک نمونه از حال و رفتار او را برای شما باز می نمایم. این مرد هواداری از صوفیگری می نمود و خودش و برادرش کوشش‌ها در آن باره می داشتند. روزی در دانشسرا ناشناسان به اتاقی رفتم. دیدم آقای ابوالحسن فروغی به جوانان ایران گفتار می راند. آیه فلما تجلی ربة الجبل را گرفته بافندگی هایی دور و دراز را که صوفیان در پیرامون آن آیه می دارند به رشته گفتار می کشد. در سایه هماندیشگی این دو برادر با آقای علی اصغر حکمت بود که در دانشسرا درسی نیز از صوفیگری گزاردند. در زمانی که دیگران به جوانان درس میهن پرستی میدهند و از آنان چترباز و هوانورد پدید میآورند، اینان به جوانان ایران درس صوفیگری که باید آن را فلسفه پستی و بیغیرتی نام نهاد میآموختند. اکنون گفتگو در آن است که صوفیگری چشم پوشیدن از جهان و دست از دارایی آن تهی داشتن و به یک لقمه نان جوین از هر راهی که به دست آید قناعت کردن است. صوفیگری این است. ولی فروغی که خود را هوادار آن نشان میداد، از آزمندترین کسان به پول و دارایی جهان بود. شما در جستجو باشید و اندازه دارایی او را به دست آورید تا بدانید اندازه صوفیگریش چه بوده. دیگر چیزها بماند. اگر دسترسی دارید از وزارت فرهنگ جستجو کنید که این مرد چه پولهایی را به نام کتاب نویسی از آن وزارت می گرفته است. باید این جمله معترضه را در اینجا بگویم. این دسته های بدخواهان که هستند؟ هیچگاه بیکار نباشند و نباید باشند. تا بر سر کارند، وزیرند، معاونند، سرلشکرند، رئیس اداره‌اند، بازرس عالی‌اند. اگر از سر کار برخاستند باید از جای دیگر حقوق بگیرند. یکی از آنجاها بودجه وزارت فرهنگ و عنوان کتاب نویسی است. همان فروغی پیاپی از وزارت فرهنگ پول می گرفته. آنچه من شنیدم در سال نخست که از نخست وزیری افتاد، با آنکه رضا شاه بسیار خشمناک می بود، وزارت فرهنگ به دستاویز نوشتن کتاب
400,000 ریال پول به او پرداخت. یک دفتر کوچک به نام پیام من به فرهنگستان نوشته بود که آن نیز بدخواهانه و برای جلوگیری از پیراسته شدن زبان می بود. یک دفتر که 500 ریال بیشتر در رفت نمی داشت 10,000 ریال از بودجه اوقاف گرفته بود. در سال 1320 در بودجه 250,000 ریال پیش بینی شده بود که به نام چاپ رباعیات خیام به او پردازد. 10-12 سال پیش که تقی‌زاده بیکار بود، وزارت فرهنگ به عنوان آنکه تاریخ ایران را از آغاز اسلام تا درآمد مغول خواهد نوشت، پول هنگفتی به او پرداخت که گرفت و آن کتاب کوچک را به نام پرویز تا چنگیز نوشت. یکی از وزیران که در همین کابینه نیز وزیر است، 2 سال پیش که بیکار بود 120,000 ریال گرفت که کتاب نویسد، در حالی که از نویسندگان نیست و دانشی نمی داشت و کتاب نویسی کار او نیست. گفتگو از فروغی و آزمندی اوست. مردی با این آزمندی و پول پرستی هواداری از صوفیان می نمود. دینداریش نیز همین گونه می بود. به هر حال ما از ساعد و هجیر و محسن صدر و دیگر همکارانش می پرسیم کوشش شما به چیرگی ملایان و بازگشتن زنجیر و غم زنی و مانند اینها چه رازی داشته؟ گرفتم که شما دین می دارید. مگر اینها دین است؟ آن داستان آقا حسین رضوی چه بود؟ شما به آقا حسین چه رسمیتی قائل بودید که او را به آن های و هوی به ایران می آورید؟ چه رسمیتی قائل بودید که به درخواست های او ارج نهاده در نشست وزیران به گفتگو پرداخته و می پردازید؟ آیا شما آن اندازه نادانید که نمیدانستید اروپاییان و آمریکاییان که شرقیان را نیمه وحشی میخوانند و شایسته آزادی نمیشناسند یکی از دست آویزهایشان همین داستان چادر و روبند زنهاست؟ نمیدانستید که در زمانی که زنها در صف جنگ نیز با مردان همکاری می نمایند بسیار بیخردی است که ما زنان را در چادر و چاقچول نگه داریم؟ نمیدانستید که بیرون آمدن زنان از چادر و چاقچول و همراهی آنان با مردان در زندگانی یکی از آرزوهای بزرگ آزادی خواهان و نیک خواهان این کشور می بوده که سرانجام در زمان رضا شاه به کار بسته شد؟ بگویید که به اینها چه پاسخی می دارید؟ شگفتا امروز در ایران غوغای نفت است و ما می بینیم شما ساعد در برابر دولت بزرگی همچون دولت روس ایستاده درخواست آنها را درباره نفت نپذیرفته چنین وامی نمایید که به نام ایران دوستی و میهن پرستی که آن ایستادگی را می نمایید. بسیار نیک، ما هم باور کردیم شما مرد ایران دوست و میهن پرستید، ولی می پرسیم پس چرا 10 این ایستادگی را در برابر آقا حسین رضوی ننمودید؟ پس چرا این میهن پرستی را آنجا نشان ندادید؟ داستان محمد رشید فراموش نشده. یک کرد گردنکش تاراجگر برخاست و 100 نامردی به سر سپاه ایران آورد و شما وزیران به جای آنکه سپاه فرستید و سر او را بکوبید و آبروی رفته دولت را بازگردانید، با او از در فروتنی در آمدید و به پاداش آن نامردمی ها حکومت بانه را با 20,000 تومان باج سبیل ماهانه به او سپردید و بدین سان ناتوانی دولت بلکه بیچارگی آن را به همه سرکشان و تاراجگران آگاهی دادید.
بگویید پس چرا این ایستادگی میهن پرستانه را در برابر او ننمودید؟ آیا محمد رشید نیرومندتر از دولت شوروی می بود؟ آقای ساعد، شما در آن روز وزیر خارجه می بودید. چرا نگفتید که این زبونی در برابر یک گردنکش آبروی ایران را در میان دولتها خواهد برد و احترامی برای او باز نخواهد گذاشت؟ چرا نگفتید فردا که جنگ به پایان رسد در انجمن صلح همه چیزها را دستاویز گردانیده ما را شایسته استقلال و آزادی نخواهند شمرد؟ ای وزیر ایران دوست، ای قهرمان نفت، چرا اینها را نگفتی؟ خب آقای ساعد، خوب فرصتی به دستت افتاده. تو می توانستی که این ایستادگی در برابر دولت شوروی را به حساب ایران گذاری، ولی افسوس پرده شما بسیار چاک خورده که رفو بردار هم نیست. داستان آقا حسین رضوی و محمد رشید و بسیار مانند آنها که هست جلوی هر گونه خوشباوری را خواهد گرفت. اینها چیزهایی نیست که فراموش گردد و یا در خور چشم پوشی باشد. رازهای شما بیرون افتاده و آنان که تاکنون نمی دانستند خواهند دانست. این سخنانی را که من می نویسم و این دلیل هایی که من می آورم، یا بهتر گویم آن کارهایی که شما تاکنون کرده اید و ما کمی از آنها را دانسته ایم، جای شک در بدخواهی شما باز نخواهد گذاشت. آن پزشک احمدی که جرمش مسلم شناخته شد و بالای دار رفت، در پرونده او به اندازه 10 اینها دلیل نمی بود. این کارها که شما کرده اید در تاریخ مانند نداشته و اگر داشته ما نشناخته ایم. ما نشناخته ایم گروهی را که دسته بندند و به بدبختی کشور و توده خود کوشند. نشناخته ایم چنان تیر درونانی که 20 میلیون مردم را قربانی هوسها و آرزوهای خود گردانند. به سخن بیش از این دامنه نمی دهم. اینان گاهی بهانه‌هایی نیز می دارند. یکی از آنها واژه سیاست است. مثلا درباره ملاها یا گردنکشان که ایراد شده گاهی دیدم چنین می گویند: گیوم باز: ای آقا، شما که از سیاست دورید نمیدانید چه خبر است. گیوم بسته: در بسیاری جاها این واژه را به میان می آورند. من می خواهم این را نیز بشکافم. من از آقایان ساعد و هژیر و دیگر نامبردگان و نام نبردگان می پرسم: کدام سیاست شما را ناچار گردانیده که به ملایان رو دهید و آنان را چیره گردانید؟ کدام سیاست شما را واداشته که به محمد رشید گردنکش حکومت بانه دهید و ماهانه 20,000 تومان باج سیبیل پردازید؟ کدام سیاست شما را برانگیخته که به بازگشتن غم زنی و سینه زنی و این گونه رسوایی ها میدان دهید و زنان را دوباره به چادر و چاقچول بازگردانید؟ آشکاره بگویید که ما نیز بدانیم. اما سیاست خود کشور اینها را خواسته است؟ آیا چنین چیزی را میتوان پنداشت؟ آیا سیاست همسایگان آن را پیش آورده؟ آیا چنین سخنی توانید گفت؟ ما سیاستی که شما را به این بدخواهی های آشکار ناچار گرداند نمی شناسیم مگر سیاست بدخواهانه خودتان. پس بهتر است راستش را بگویید. بهتر است پرده را به یک باره کنار گذارده بگویید: گیومه باز:
ما که به سر خود نیستیم، ما را به شرط این کارها به وزارت رسانیدند. ما که در سایه شایندگی خود به این جایگاه ها نرسیده ایم، ما که بلند کرده توده نمی باشیم. بهتر از اینها را بگویید تا دشواری در میان نباشد. برای آنکه خوانندگان بدانند که این آقایان از این عنوان سیاست چه سودجویی های ناسزا می کنند و از روی بینش به داوری برخیزند، داستانی نیز یاد می کنم. پارسال که در تبریز آن وحشیگری های بسیار پست رخ داد، نمایندگان شوروی در آن شهر رنجیدگی نمودند و به دولت آگهی دادند که اگر یک بار دیگر چنان وحشیگری رخ دهد، آنان ناچار خواهند بود به سرکوب وحشیان و آشوبگران برخیزند. اکنون شما بگویید که دولت بایستی چه کند و به چه کاری پردازد. اگر شما نخست وزیر یا وزیر کشور می بودید چه می کردید؟ نه آن است که دستور می دادید شهربانی و دادسرا بزهکاران وحشی را دنبال کنند و پرونده پدید آورد و ملایان روسیاه و بازرگانان انباردار را که بنیادگذاران آن وحشیگری می بودند به دادگاه کشیده برای آنکه دیگران عبرت گیرند سزاشان می دادید؟ آیا جز این راهی می داشت؟ ولی ببینید ساعد و هژیر و ممقانی و همدستانشان چه کردند. نشست وزیران برپا گردید و چنین تصمیمی گرفت. گیوم باز: هر که از پیروان کسروی است باید در آذربایجان گذارده نشود. گیوم بسته: و این تصمیم خود را به دادور آن کارکن بسیار کهن کمپانی ابلاغ کردند و او به همان دستاویز به مردم آزاری های بسیار کوچکی برخاست که در خور گفتگو هم نیست. شما در شگفت خواهید بود که در برابر چنان پیش آمدی چنین تصمیمی گرفته شد، ولی جای شگفت نیست. این وزیران ناچارند که در هر گامی سامانانه کمپانی خود را به دیده گیرند. این از بایاهای بزرگ ایشان است که ملایان را چیره گردانیده قانون را از کار اندازند، به ویژه در این هنگام که جنگ به پایان می رود و یک انجمن صلحی سازمان ملل متحد که حال کشورها و توده ها را به دیده گیرد در پیش می باشد و این آقایان باید بکوشند و تا آن هنگام ایران را به یک حال ریشخند آوری بیندازند و سیاست خود را پیش برند. پس جای شگفت نبوده که چنان کرده اند. آنچه شگفت بود این است که ممقانی که از خامی و ناآگاهی میپنداشت ما از هیچ چیز آگاه نمی باشیم و چنان که گفتم گاهی پیامهایی به ما میفرستاد، یک روز آقای سلطانزاده را دیده و چنین گفته: گیوم باز: به فلان کس بگویید قدری در نوشتن ملاحظه کنند. امروزها سیاست طور دیگه است. ملاها خیلی قوت پیدا کرده‌اند. کنسول روس در تبریز 2 دفعه به خانه حاجی میرزا خلیل رفته. گیوم بسته: ببینید آن کارشان و این سخنانشان. ببینید از عنوان سیاست چه سودجویی های ناسزا می کنند. یک بهانه دیگر که همیشه در دست این بدخواهان بوده و هست آن است که حالا وقتش نیست. این را با یک لحنی میگویند که اگر کسی نشناسد خواهد پنداشت یک فیلسوف آزموده است زبان به پند گشاده.
در آغاز این سال که 2-3 بار ساعد را دیدار کردم، دیدم بیچاره درمانده به بیماری واعظی هم گرفتار شده است. بیچاره میپنداشت من از رازهای او و همکارانش آگاه نیستم و با یک لحن فیلسوفانه به سخن در آمده چنین میگفت: البته باید با خرافات مبارزه کرد، ولی حالا وقتش نیست. در دل خندیدم و گفتم: راست میگویی ای روسیا. این یکی از بهانه‌های کهن ایشان است. یک روزی بود که در برابر جنبش مشروطه ایستاده به نام دلسوزی و پندآموزی به کارشکنی می‌کوشیدند و می‌گفتند برای ایران مشروطه حالا زود است. ناصرالملک که یکی از بنیانگذاران این کمپانی بوده به طباطبایی نامه می نوشت و با همین بهانه می خواست او را از کوشش باز دارد. آری، وقت هر چیزی را این فیلسوفان بهتر می شناسند. این که دیدید چادر و روبند را بازگردانیدند برای آنکه هنوز وقتش نبود که زنان ایران همپایه دیگر زنهای دنیا باشند. این که دیدید با شاهکار خاینانه‌ای خود آبروی سپاه ایران را بردند برای آنکه وقتش نبود که ایران هم آبرویی در میان دیگر ملت‌ها داشته باشد. این که دیدید به محمد رشید گردنکش استقلال دادند و 2 سال هم هر ماهی 200,000 ریال باج سیبیل پرداختند برای آنکه وقتش نبوده که ایران از خانخانی آزاد شود. همه این کارها فیلسوفانه بوده که آقای ساعد و همکارانش کرده‌اند. حالا وقت این کارها نبوده و نیست. حالا وقت زنجیر زدن، قمه زدن، روزه خواندن و آخوندبازی است. حالا وقت این کارهای وحشیانه پست است که اروپاییان ما را نیمه وحشی خوانند و شایسته آزادی نشمارند. به ویژه که انجمن صلح جهانی در پیش است و باید به کارهایی پرداخت که هیچ آبرویی برای این کشور و توده باز نگذاشت. من اندازه خیره رویی ساعد را از آن روز فهمیدم که این سخن را از او شنیدم. از بس رفتار او به من گران افتاد، ناچار شدم که به پاسخ پردازم. این بود گفتم: اختیار دارید آقای نخست وزیر. ملایان و صوفیان در تبریز آن وحشیگری های بیشرمانه را می کنند و شما سخنی نمی گویید، بلکه از وظیفه خود چشم پوشیده دنبالشان نیز نمی کنید. زنجیر زنی و قمه زنی می کنند، به جلوگیری نمی پردازید. درویش های سر و پا چرک در خیابانها و بازارها می گردند، سخنی نمی گویید. ولی ما که می خواهیم با خرافات بجنگیم و تفرقه و اختلاف را از میان این توده بدبخت برداریم، می گویید وقتش نیست. من نمی دانم چه نامی به این رفتار شما بدهم. این را که گفتم، سخن خود را به رنگ دیگری انداخت و چنین گفت: مقصودم این نبود که شما کوشش خود را نکنید. البته به آن مقصرین هم باید مجازات کنیم. من چون چنین دیدم برخاستم و نشان راستگویی آقای نخست وزیر آن است که دیدیم فرمانداری نظامی بهانه‌ای جست و روزنامه ما را جلو گرفت. ولی آن وحشیگری ها هنوز هم دنبال نشده. یک داستان دیگر از این بدخواهان که باید در اینجا در پایان سخن یاد کنم آن است که گاهی که با کسی یگانگی می دارند و یا می خواهند یگانگی نشان دهند، می بینی آقای وزیر
سر از روی کاغذهای انبوه روی میز برداشت و رو برگردانید و با یک نازی چنین گفت: گیوم باز: نمیدانید آقای فلان چه خبر است؟ نمیدانید این ملت چه ملتی است؟ از یک طرف این ملاها، از یک طرف این احزاب، مگر فرصت میدهند؟ روزنامه ها را هم که خودتان میبینید، شما توقع دارید که این ملت اصلاح شود؟ گیوم بسته این را میگوید و سری تکان میدهد و می ایستد که شنونده سر تعارف را باز کند و یک رشته جمله هایی که به آقای وزیر بسیار خوشایند است بگوید. مثلا بگوید: بلی آقا، این ملت دژنره شده، قابل اصلاح نیست. باز شماها هستید که این مملکت را راه میبرید. اگر چنین جمله هایی را بگویید، آن زمان خواهید دید که جناب آقای وزیر به یک بار خیانت‌های خودش و کمپانی خیانت را فراموش کرد و یک تن ایرانی حساس و غیرتمندی گردید و آغاز کرد به سخن گفتن. بلی آقا، آن ملت روس است. ببینید چه فداکاری ها می کند. ببین در انگلستان زنها و مردها دست به دست هم دادند و چه خبر است. راستی جای دانشمندان روانشناسی توهی هست که از رازهای نهانی اینان آگاه باشند و آنگاه اینان را به سخن کشند و گفته هاشان بشنوند و حالهای گوناگونی را که پیدا می کنند ببینند و آنگاه نیک دریابند که این مغز کوچک آدمی چه دریایی است، چه پرده های تو در تویی در آن جا گرفته است. از سخن خود دور نیفتیم. این شیوه کهن بدخواهان است که خودشان جلوی نیکیها را گیرند و بدیهایی را پیش آورند و آنگاه بازگشته همانها را دلیل خود شمارند. ما این را در مشروطه دیدیم. درباریان و ملایان خودشان کشور را آشفته، اقبال السلطنه و قوام الملک و حاجی آقا محسن و متولی باشی قم را به نافرمانی و گردن کشی برمی انگیختند و در همه جا ایلها را به راهزنی و تاراجگری وامی داشتند و آنگاه بازگشته زبان سرزنش باز کرده به مشروطه خواهان می گفتند: دیدید نمی شود؟ دیدید این ملت قابل مشروطه نیست؟ ما می دانستیم که نتیجه بهتر از این نخواهد بود. یا می گفتند: آن مشروطه که می خواستید این بود؟ بدین سان زبان درازی می کردند. این بدخواهان اکنون همان رول را بازی می کنند. خودشان کشور را به هم زدند، خودشان توده را آلوده و بدگردانیدند، خودشان ملاها را خیره ساختند، آنگاه برگشته همانها را به رخ ما میکشند و میخواهند ما نیز باور کنیم که این توده قابل اصلاح نیست. باور کنیم که تنها این حضرت اشرف‌های دیروزی و جنابهای امروزی هستند که فداکاری می کنند و از خودگذشتگی نشان می دهند و این توده را راه می برند. روزی یکی از آنان با من گفتگو می کرد و چنین گفت: صبح ذریح الاسلام آمده بود. من نمیدانم کار این کشور با این ملاها به کجا خواهد رسید. گفتم: این ملاها را که به این جایگاه رسانیده؟ مگر همان ظهیر الاسلام نبوده که در زمان رضا شاه گرفتند و به زندانش انداختند و از کسی آوایی بر نیامد
همان ظهیرالاسلام نبود که کلاه پهلوی به سر گذارده رخت یکسان پوشیده بود. پس از برافتادن رضاشاه خود شما آنها را دوباره پیش آوردید. جناب آقای وزیر لبخندی زد و گفت: آخر شما که از سیاست دورید و نمیدانید چه خبر است. گفتم: پس باید گفت ملایان را سیاست پیش آورده و چیره گردانیده. چون دید سخن به جای باریکی کشیده، سر پایین انداخت و به کاغذهای روی میزش پرداخت. در اینجا سخن را به پایان میرسانم. چنان که در آغاز کتاب گفته شده، خواست ما این است که مردان با فهم و غیرت که به این توده و کشور دلبستگی می‌دارند اینها را بخوانند و داوری کنند و پیرامونش چیزها نویسند و هر کس هرچه آگاهی می‌دارد پنهان ندارد. این داستان بدخواهی وزیران و دیگران که ما در کتاب عنوان نمودیم بزرگترین دردی است که امروز گرفتار آن می باشیم. در این چند روزه در ایران گفتگوی نفت به میان آمد و شورهایی نشان داده شد. بیگمان این داستان از نفت و از هر چیز دیگری بزرگتر است. در این چند ماه چه در مجلس شورا و چه در بیرون درباره بدخواهی‌های ساعد سخنانی گفته شد و گفتارهایی نوشته شد. از جمله آقای دکتر کشاورز از سران حزب توده و نماینده مجلس در گفتار خود آشکار گفت که خواست ساعد آن است که ایران را در نزد دیگران خوار و رسوا گرداند و چنین نشان دهد که این کشور شایسته استقلال و آزادی نمی باشد. این سخن راست است. چیزی که هست، نخست ساعد در این باره تنها نیست و کسان بسیاری با او همدست می باشند. می باید در این زمینه دلیل‌هایی که در دست است یاد کرد و به رخ ساعد و دیگران کشید و پاسخ خواست. مردم از این چیزها آگاه نیستند. پیشامدهای ایران می آید و می گذرد و مردم گیجوار آنها را می بینند، ولی از چگونگیشان آگاهی نمی یابند. ما باید با بیرون ریختن راستی ها مردم را هوشیار گردانیم تا زمینه ای آماده گردد که به راستی دادگاه بزرگی برای رسیدگی به این داستان برپا شود. ما هنگامی که این کتاب را به چاپ می‌رسانیدیم، نوشته ای از سرلشکر محتشمی در روزنامه داد پراکنده شد. این سرلشکر این را باز نموده که در پیش آمد شهریور 1320 وزارت جنگ با آنکه جنگ را پیش آورده و به هیچ فلسفه‌ای سپاه ایران را با لشکرهای دو دولت بزرگ روبرو گردانیده بود، نه دستوری داده و نه به پرسش‌های تلگرافی پاسخ فرستاده و نه افسار رسانیده. ما به نوشته سرلشکر محتشمی معنایی که خواست اوست نمی دهیم و او را که یکی از شناخته شدگان بدخواهان است پاک نمی شماریم. آنچه می خواهیم بگوییم آن است که اگر این رشته دنبال شود، خود آن کسان رازهای خود را بیرون خواهند ریخت و راستی‌ها دانسته خواهد شد. پایان. تاریخچه‌ای کوتاه از زندگی تا کشتار احمد کسروی. احمد کسروی در تبریز در سپتامبر 1890 مهر ماه 1269 زاده شد. در تاریخ 20 اسفند 1324 برابر مارچ 1946 در حالی که هیتلر هستی خانمان بشری را با جنگ دوم جهانی به آتش می‌کشید، فداییان اسلام در ایران با ترور یکی از نیکترین و پاک دلترین فرزندان ایران احمد کسروی
بنیاد خانه ایران را به آتش کشیدند. آتشی که کمتر از 30 سال بعد در سال 1357 دوباره شعله‌ور شد و امروز ایران را به خاکستری برای ایرانیان تبدیل کرده است. اسلامگرایان احمد کسروی را در 55 سالگی به طرز دهشتناکی ترور و به قتل رسانیدند. احمد کسروی پژوهشگر بسیار بزرگ، پایه‌گذار تاریخ نویس علمی مدرن در ایران است و زبانشناس و زباندان بوده و به گویش‌های گوناگونی از جمله اسپرانتو آگاهی داشت. او ادیب، عالم علوم دینی، روزنامه‌نگار بوده و در وکالت، داوری و سیاست فعالیت داشت. او بنیانگذار جنبش سیاسی اجتماعی با نام جنبش پاکدینی است و هدف او از این جنبش ساختن یک هویت ایرانی سکولار بوده است. با وجود اینکه در تمام زندگانیش بسیار مورد حمله و آزار آخوندها و ملایان قرار گرفت و به خاطر این مشکلات از لحاظ مالی زندگی سختی داشت، با وجود زندگی کوتاهش احمد کسروی کتاب‌هایی بسیار در زبان‌های پارسی، آذری و عربی به جای گذارده است. او یکی از بسیار نادر نویسندگان بزرگ و معتبر تاریخ مشروطه و ایران است. در جوانی به اجبار خانواده به آخوندی نشست و به قول خودش روش آخوندهای ریاکار را شناخت. اما به زودی به گناه هواداری از جنبش مشروطه مورد ناسزاگویی و تهدید و تحریم جامعه روحانی قرار گرفت و پس از آن موفق شد از ملایی و مسجد و منبر کناره بگیرد. او به علت نیک اندیشی، انسان دوستی، به ویژه برای ایران پرستیش دشمنان بسیاری داشت. به خاطر دفاع از مشروطه و ایده‌هایش مجبور به فرار ناگهانی از زادگاهش تبریز شده و در تهران زندگی می‌کرد. احمد کسروی از کمیابترین و نادرترین اندیشمندان و نویسندگان ایران است که دموکراسی را بسیار خوب می‌شناخت و در نوشته‌هایش از دموکراسی دفاع می‌کرد و در گفتگوهایش بر پایه دموکراسی رفتار می‌کرد. او دموکراسی را یکتا و یگانه و بهترین راه چاره برای مشکلات ایران می‌دانست و آن را پیشنهاد می‌کرد و خود در کتاب سرنوشت ایران چه خواهد بود می‌گوید که اگر برای دموکراسی در ایران جانش را از او بگیرند، او باز هم از دموکراسی دفاع خواهد کرد. برخی احمد کسروی را اسپینوزای ایران می‌گویند. احمد کسروی بارها مورد تهدید و ترور اسلامگرایان و نوچه و چغاله ها و لوطی هایشان قرار گرفت. در تهران هم راحتش نگذارده و یک بار از ترور نافرجام جان سالم به در برده بود. این خود ماجرایی است. در این حادثه با اینکه گزارش پزشکی توسط گزارش پلیس نقل شده بود و این گزارش می گفت که کسروی توسط شلیک گلوله از پشت مجروح شده است، پلیس ادعای تروریست نواب صفوی مبنی بر این که او با چاقو از خودش دفاع کرده و اسلحه را از دست کسروی درآورده است را پذیرفت و با این کار با گزارش غیر حقیقی به ماجرا پایان داد. ضاربان تنها برای یک مدت کوتاهی بازداشت شدند و با وثیقه‌ای که تاجران ثروتمند بازار تأمین کرده بودند آزاد گشتند. روح الله خمینی آرزوی قتل احمد کسروی را به نام این بیسواد بی سر و پای تبریزی کرده بود و مسلمانان با غیرت را برای کشتن این مرتد جاهل مفسد الارض فرا خوانده بود. در اسفند 1323 برابر دسامبر 1945 400 روحانی با غیرت در مسجدی در خانی‌آباد جمع شده به خاطر کفرگویی
خواستار ترور و غارت خانه و دفتر احمد کسروی را شده بودند. 1 سال پس از آن در مارچ 1946 اسفند 1324 احمد کسروی را به اتهام ضدیت با شرع و پخش کتاب ضاله و اسلام ستیز برای پاسخگویی به دادگاه فراخواندند. روح الله خمینی پس از به قدرت رسیدن این اتهام به اسلام ستیزی را تئوریزه کرده و آن را اولین بار بر ضد زنان ایرانی به کار برد که در سال 1357 بر آخشیج حجاب اسلامی او به شورش و جنبش برخاسته بودند. تاریخ و مکان رسیدگی به این اتهام کسروی علنی نبود. با این حال اسلامیون جنایتکار آدمکشان خود را از آن آگاه کرده بودند. در این روز سرد 20 اسفند ساعت 11 احمد کسروی به همراه منشیش آقای حدادپور در دفتر بازپرسی در ساختمان کاخ دادگستری تهران در حضور دادور نشسته بودند که ناگهان قاتلان وارد شده و با 2 ضرب گلوله و 27 ضرب چاقو در مقابل چشمان دادور دادگاه به احمد کسروی حمله کرده و او و آقای حدادپور را به قتل رسانیدند. این ترور به فتوای ملایان از جمله خمینی و توسط گروه فدایان اسلام شادی علما و مذهبیون را فراهم گردانید. پیکر تکه تکه شده احمد کسروی، این فرزند پاک سرشت و نیک گفتار ایران، همان شب بدون کالبد شکاوی قانونی حتی اجازه نیافت در گوری در شمیران بیارامد که خانواده‌اش خواستارش بودند. از هراس گورشکنی اسلامیون گورهایشان بینام و نشان می باشد. کسروی پژوهشگر بزرگ، حقیقتگو و شجاع بود و برای بزرگی ایران و مردمش از انتقاد حتی دوستانش واهمه نداشت و برای بزرگی مردم ایران حتی دشمنانش را به گفتگو دعوت می کرد. اما او دشمنان بسیار داشت، چرا که دشمنان او دشمنان استقلال از هر دولت بیگانه و دشمنان آزادی و قانون مشروطه یا آنچنان که کسروی میگوید دموکراسی برای ایران می باشد. تا قبل از 57 نه تنها ملایان او را دشمن بودند، حتی کمونیست ها هم از مرده او ترس داشتند و او را به تاریک خانه فراموشی رانده بودند. نویسنده این متن باور دارد اگر مردم ایران یا باسوادان این کشور از نوشته های احمد کسروی آگاهی داشتند، ایران هرگز به این بدبختی که رژیم اسلامی ملایان است دچار نمی‌شد. حمایت مراجع بزرگ شیعه از قاتلان، کنش ضد ایرانی دولت آن روز، سکوت جامعه روشنفکری و رسانه‌های ایران و در پی آن آزاد شدن قاتلان احمد کسروی و منشیش آقای حدادپور در پی حکم یک دادگاه نمایشی، یکی از مهمترین رسوایی‌های ننگین تاریخ واپسین ایران است. این حکم، این کنش، این سکوت آینده ایران را و آن بدبختی که در سال 1357 به نام انقلاب اسلامی بر ایران میرفت را رقم زد و ما نمیدانیم دامنه این بدبختی ما را به کجا خواهد برد. قاتل احمد کسروی، سید مجتبی میرلوحی معروف به نواب صفوی، همراه برادران امامی عنوان قهرمان اسلام و شریعت گرفتند. امروزه نواب صفوی نام بسیاری از کوی و برزن و کوچه و خیابان و شاهراه و بزرگراه‌های ایران است
که نام قاتل کسروی بزرگ می باشد. آناهیتا ایرانی. پایان.